ساعت 7 بامداد، اینجا تهران است، صدای جمهوری اسلامی ایران، شبکه ورزش. رقابت‌های لیگ دسته دوم باشگاه‌های کشور امروز با بازی تیم‌های بادران و سپیدرود به پایان می‌رسد. برنده این بازی می‌تواند به لیگ دسته اول باشگاه‌های کشور راه پیدا کند. امیر حاج رضایی در این باره بیشتر توضیح می‌دهد. عرض سلام دارم خدمت شنوندگان عزیز و هموطنان گرامی. تیم دوست داشتنی سپیدرود که مردم ایلان با رش خیلی بهش علاقه دارن در مقابل تیم بادران قرار می‌گیره. خب با حضور آقای پیوس، مردم گیلان و مردم رشت انتظار دارن که تیمشون صعود بکنه. شرایط هم به گونه ایه که بادران با یک تساوی صعود بکنه، ولی سپیدرود حتما باید این مسابقه رو در واقع ببره. بدون اینکه اعتراض نظری با تیم محترم بادران داشته باشم، دلم میخواد به خاطر سپیدرودی که تیم ریشه دار گیلانه و به خاطر آقای فرشاد و پیوز برنده مسابقه آقای پیوز و سپیدرود رشت باشیم. در خدمت شما عزیزان هستیم به اتفاق سایر همکارانم در گروه ورزش و تقدیم حضور با سعادت شما میکنیم یکی از رقابت‌های فوق‌العاده حساس لیگ دسته دوم باشگاه‌های ایران رو، دیداری که بر ورزشگاه شهید عزادی رشت بین دو تیم سپیدرود و بادران برگزار میشه و فقط و فقط سپیدرود باید این دیدار رو با پیروزی پشت سر بگذاره تا به لیگ یک بیاد. فرشاد پیوس هم سرمربیگر این تیم و عهده‌دار هست. فرشاد پیوسی که انصافا همیشه بوی گل میداد و مهاجم قهاری بود. ارسال به دروازه محوطه جریمه خطرناک است در این ساعت. توپ ببینیم به سمت دروازه میره یا نه و توی دروازه نرفته و پایان بازی در نیمه اول و فرشاد پیوسی که در اندیشه دقایق پیش روست. خوب تمرکز، حتما بید دروازه گل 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 گل. حواس اومد عقبم هست، حواس اون باشه، گفتم بازم تا تاکید بودم برام امینی موسوی اشوری حواس اون باشه عقبم. 72 دقیقه تمام شد، 18 دقیقه به پایان، بیشتر زمان نداریم. فرشاد پیوس یکی از بازیکن تیمش رو فرا میخونه و حالا حامد حاجتی هم میخواد به بازی بیاد برای حق شناس میره که تک به تک میکنه بازیکن تیمش رو. ببینیم از این موقعیت چگونه استفاده میکنه و توپی که وارد دروازه میشه، گل، گل برای تیم سپیدرود حامد حاجتی. 79 دقیقه، شادمانی هوادارا. این هم حامد حاجتی که میشه تعویض طلایی فرشاد پیوس. آقا فرشاد، امروز یه روز به یاد ماندنی بود نه؟ های بازی سنگینی بود. می‌دونی بادران از اول بازی صد جدول بود، ما پایین جدول آروم آروم اومدیم بالا. طرفدارای هواداران رشید من یاد آقای اشا یاد دهه 60 انداختن که اون موقع به این خوبی تشویق می‌کردن، الان واقعا عالی هستن. می‌خوام اینجا بگم به اون پیرزنه که بعد بهش قول دادم، گفتش که تیمو بیاره بالا، آوردم و برای اونایی که تو آقا فصل نه، اونایی که واقعا بچه‌هاشون آقا یاد پدرامون مادرامون دوست داشتن این سپیدرود بیاد بالا، ببیننشون برای سالاتون یک با خودشون بردن زیر قب، به اونا هم رویشون شاد میکنم. تا که تونستم براشون کار جمع نوکر همشون هستم. اگه بهش برسم با این جمعیت حتی میتونیم به لیگ برتر هم ولی بشه که خیلی کارا رو باید بتونه انجام بدن انشالله. انشالله که این پیروزی مبارکتون باشه. سپیدرود سال آینده در لیگ دست اول فوتبال کشور جام آزادگان حضور خواهد داشت. من یه عکاسم، عکاس ورزشی. عشق و علاقه‌ای که از پدرم به ارث بردم فوتبال و عکاسیه. 35-6 سال پیش وقتی پدرم تونست یه دوربین جدید بخره، دوربین قبلیشو داد به من، ولی میگفت هنوز زوده بخوای خیلی قاطی عکس و عکاسی شی. استادیوم نمیبرمت، فعلا به چسب درست. من بچه نازی آبادم، هر روز دوربینو ور میداشتم و میرفتم توی زمین خاکی های اطراف خونمون عکس میگرفتم.
مسابقات محلات، مدارس، بازی‌های زمین خاکی، هر جا که فوتبال بود. هرچی پس انداز می کردم، صرف خرید نگاتیو و دوربینم می شد. یه چند ماهی که گذشت به خودم اومدم و دیدم سوژه خیلی از عکسام یه پسر قد کوتاه ترکیه. اسمش فرشاد بود. خیلی خوب بازی می کرد. خوبم گل می زد. پدرم همایون خان بهزادی و عمو غلام مظلومی رو خیلی دوست داشت. همیشه بهم میگفت از همون اول عاشق بازیاشون بوده. هر وقت بازی داشتن میرفت از بازیاشون عکس میگرفت. خدا هر ستاشون رو بیامرزه. دیپلم که گرفتم جدی تر عکاسی رو دنبال کردم. همیشه یه نیم نگاهی هم به بازیای فرشاد داشتم. با خودم میگفتم این پسر میتونه یه روز یه بازیکن بزرگ شه. دیگه منم مثل بابام یه سوژه داشتم که مختص خودم بود. هرچند که یه مدت بعد یه ایران بود و یه فرشاد. فرشاد آقای گل. خیلی خیلی اصلا انقدر علاقه به بازی داشت. باور کن صبح که من بلند شدیم سحری بخوریم، یه شوهر خواهر شوهر داشتیم. دیگه اون موقع توفی بازی نبود که با سیب زمینه با شوهر خواهر شوهرم بازی میکرد. در خونه رو باز میکردیم، ماشین زمین خاکی داشتیم جلو خونه خودمون و سریعا با بچه ها جمع جوری میکردیم، دو تا سنگ میذاشیم، دو دروازه درست میکردیم و فوتبال بازی میکردیم، سه به سه، دو به دو، تک به تک بازی میکردیم. واقعا علاقه خیلی زیادی داشتم به فوتبال و دوست داشتم که فوتبالم پیشرفت کنم. رفتم به زمین بانگی ملی تست دادم از طریق دوستم، رفتم اونجا. خب اونجا من قبول نکردم، گفتم تو قدت کوتاست و به درد نمیخوره. از اونجا راه افتادم اومدم به طرف خونه. خیلی هم گریه کرده بودم. خلاصه من اومدم احمد گلستان شب اومد خونه، دید من چشام باد کرده. دوست خیلی خوب من هستش که من تا دیدش گفت چی شده فرشاد؟ گفتم آره رفتم تست دادم و قبول نکردم. اومدم اصلا نداشت مثلا مربی منو به بازی کنم. گفت اصلا تو قدت قوارت اصلا به درد فوتبال نمیخوره، باید بری یه ورزش دیگه انجام بدی. خلاص احمد گفت با این حرفات چیه، بیا من فردا دارم میرم راهن. اونجا من انتخاب کردن، بیا تو هم با این به یه تستی هم اونجا بده، یه فوتبالی بازی کن و مربیشون آقای لارودیه تو رو ببینه. گفتم باش. یه روز احمد گلستان اومد پیش من و بعد از تمرین که مثل این بچه های کوچولی که تو مدرسه حرف میزنه، آقا اجازه ما یه چیزی بگیم. گفتم بفرمایید. و ما یه بازیکن داریم که خیلی از این بچه های شما بهترن، میشه ما اونو بیاریمش؟ من گفتم مثلا از حسن یوسفی هم بهتره؟ یه نگاه که فکر کرد گفت بله بهتره. گفتم پس نمیخوایمش، ما بازیکنی رو میخوایم که خودمون درستش کرده باشیم، نه بازیکنی که خوب باشه تا اینجا که حسن یوسفی هم بهتر باشه. رفت یه چند دقیقه دیگه اومد دوباره انگشتش رو کرد بالا، آقا اجازه بده. گفتم بله. گفتش آقا ما اشتباه کردیم، حسن یوسفی بهتره. گفتم خب برو بیاریش. رفت یه بچه رو آورد کوچیش با کفش کتونی که کفشش هم در رو داغون، و واقعا از همه بچه های تیمی که ما درست کرده بودیم بهتر بود بازی میکرد. تا اونجا لغ شدیم، تعمیه کردیم، تا بغل پا زدم دیگه آقای لارودی گفت بیا اینجا. تا اومدم پیششو گفتش که گرمکن نداری؟ گفتم نه گرمکن ندارم. کفش نداری؟ کفشم واقعا کفشم هم پاره بودش، جلو کفشم پاره بودش. و گفت سریع به آقای اصغر تقیبایی بهش گفت برو که یه دست گرمکن بده یه دست هم کفش بهش بده. هیچ ما یادم نمیده، یه گرمکن خیلی قشنگی بود که اونو گرفتم اومدم خونه و پدرم مادرم بهشون دادم بهشون که خیلی خوشحال شدن. پدرم گفتم بس تو فوتبال خوب بلدی که انتخابت کردن. اینا خیلی خوشحال شدن، همه خودش خوشحال شدن، من خوشحال بودم. بازم فوتبالی در بده بهترم بازیکن بشه. ورز داشتم بعدم ورزا میگرفتم میذاش رو پاش بالا پای میبرد که پاش قوی تر بشه. بعد از چند جلسه تمرین من خواهش کردم که آقای یگودیشنامی بود مربی تیم نوجوانان ایران، تیم نوجوانان رو برداره بیاره با ما بازی کنه که بازی کنه اگه میبینه از ما برداره. هم حسن یوسفی رو انتخاب کردیشون، هم فرشاد پیوس رو. بعد آقای مهاجرانی در جریان قرار گرفت. وقتی که فرشاد پیوس رو دید یه فحشی داد اصلا. بعد بیرا گفت که فلان فلان شده مدرسه کودکستان میخوای را بندازی؟ من چجوری این را بدم بیاد تو تیمه؟ خیلی چون ریز بود تو تیمه مثلا ملی و توی اردوی ملی و اینا. حالا یا گودیش اصرار میکنه که این خوبه من اینه میخوام. گفت تو چجوری مخوانو زدی؟ بعد این صحبت ها به هر حال اجازه نده، ولی حسن یوسفی رفت.
خب راهن میدونی که یه جایی بوده که مرکز فوتبالیستا بود، یعنی سالی 10 تا فوتبالیست به تیم ملی تحویل میداد. اردشیر لاردی اومد پیش من که خودش یکی از استعدادیابای درجه یک بود، گفت ناصر من 6 تا بازیکن بدم بهت، فقط نگاهشون کن. گفتم تو هر چی بگی قبوله. این 6 تا یکیش فرشاد پیوس بود. باورتون نمیشه، یک ماه که تمرین دادم دیدم یه چیز دیگه است. من عادت داشتم زود برم سر تمرین، خیلی سریع به زود میرفتم سر تمرین. یه روز اومد پیش من گفت ناصر خانم، گفتم بله. گفت شما زود میای؟ من میتونم منم زود بیام تو دروازه کار کنیم؟ گفتم بیا، چه اشکال داره. باورتون نمیشه هر روز یک ساعت زودتر از مثلا ساعت 4 تمرین بود، ساعت 3 ایشون میومد تو پاره میرفت تو انبار میآورد و من رو دروازه با این مختلف کار کردم. اینقدر خسته میشدم وقتی که شب میومدم خونه سرمو میذاشتم میخوابیدم. فرشاد پیوست سال 1360 اولین حضور فرشاد در تیم بزرگسالان راهن بود. فرشادی که دیگه اون پسر قد کوتاه دو سال قبل نبود و قد و قواره‌اش خیلی بهتر شده. پیوست انقدر خوب ظاهر شد که در سال 61 خیلی از بازی‌ها رو فیکس به میدون می‌رفت. اغلب به عنوان یه بال چپ و راست بازی می‌کرد. خوب موقعیت می‌ساخت و رو خیلی از گل‌ها هم نقش داشت. حالا برای پیوست خودش عبور می‌کنه و فرصت برای مرتضی یکه و البته خطا هم روی پیوست صورت گرفت که داور آوانتاژ داد و مرتضی یکه از توپی که براش انقدر می‌دوید تا یه توپ گیرش بیاد و بفرستش تو دروازه. براش فرق نداشت که گلاش قشنگ به نظر میان یا نه. توپ رو صاحب میشه فرشاد پیوست، دروازه همین که گل بزن و روی تابلوی استادیوم همه ببینن که تیمش برنده است راضیش میکرد. زیبایی هر گل در گرو پیروزی تیمش بود. سال 61 تو 9 تا بازی که به میدون رفت 8 گل زد. فرصت طلبی فرشاد 21 ساله مربیاشو متقاعد کرد که اونو به نوک حمله بیارن، جایی که براش ساخته شده بود. یه روزی گفتم که فردا ما ساعت 2:30 بازی داریم، یادتون باشه. نهار خب موقع اردو نبود، چیزی نبود که نهار ساعت 11 بخورید، ما 2:30 بازی داریم، بیان سر زمین. من اومدم زودتر، اومدم دم امجدیه، حالا شده شیرودی، یه ساندویچ فروشی بود اونجا نزدیک امجدیه. من هم از پیاده رو که می اومدم دیدم فرشاد پیوس داره ساندویچ میخوره. داشتم ساندویچ گاز میزدم، یادم ناصرخان ابراهیمی از جلوی من اومد رد شد. یه من دید، یه مکسی کرد، همین لقمه دهنم بود، داشتم میخوردم یه من نگاه کرد. اصلا همونجا اصلا موندم. من صبحونه هم نخورده بودم، ساعت 1 بود، ساعت 3 هم بازی داشتی. گفتم همه ساعت 1:30 تو شیرودی باید باشن. گفتم وای دیگه من دیگه اصلا بگید فکر نکنم من اجازه جتام بخونه. شما بازیکن فیکسش بودم، گفتم حتما دیگه من نمیزنم. اومدم تو رخکن و اسامی رو خوندم، فرشاد رو نخوندم. همینجور دهنش وا موند. تا آمد بگم گفت آقا من، گفتم ساندویچ خوردی تو؟ من بهتون گفتم 11 غذا بخوری. حتی ولی من از اون کلمه کم بهش گفتم، گفتم تو ساعت 1 بعد از ظهر داری ساندویچ کوفت میکنی. همینجوری بهش گفتم پس امروز بازی نیستی، اصلا نمیذارمت. خب این درس عبرت شد واسه ایشون و اون سال بازیکن فیکس من شد. هر روز ساعت 3 میومد، یک ساعت کار میکرد. خودش میدونست که یه روزی میشه پیوس، یعنی راهش رو تعیین کرده بود. فرشاد پیوس راهش رو تعیین کرده بود که میخواد تمام مراحل طی کنه و در اون زمانم خیلی سخت بود. من یادم میاد پول کرم ماشین نداشتیم بریم تا شهرک اکباتان. اون موقع یه شاگرد شوفر داشتن تو اتوبوسا، بلیطا رو پاره میکردن توی پلاستیک میریختن، بعد باد میزدیم بلیطا رو میریخت بیرون. ما با فرشاد بلیطا رو جمع میکردیم میبردیم ببینیم کی بهتر چسب میزنه که معلوم نشه این بلیط پاره شده. ما اینجوری میرفتیم سر تمرین. بعضی وقتا شاگرد شوفران میدیدن میفهمیدن ما چسب زدیم، میگفتن برو. بعضی وقتا هم میگرفتن پیادمون میکردن.
اولین باری که اومدم استادیوم آزادی سال 1962 بود. با فینال جام حسی داشتیم با تیم پرسپولیس. خب تیم پرسپولیس تیم بزرگی بود، تیم قوی بودش، بازیکن خیلی خوبی داشتن. در روز 30 اردیبهشت ماه 62 در استادیوم آزادی، محل برگزاری دیدار تیم‌های فوتبال پرسپولیس و راه آهن در فینال سومین دوره جام حسی هستیم. و من شب بازی ترس داشتم، وحشت داشتم که الان می‌خوام استادیوم آزادی 60-70 هزار نفر تماشاگر میاد تو بازی می‌خوان نگاه کنن. فرشاد پیوست یه توپ خوب میده به بیژن طاهری، یار شماره 6 راه آهن، که جای مناسب داره مستقیم میزنه و عکس العمل وحید قلیچ توپ رو به کرنر میفرسته. فرشاد پیوست خیلی واقعا استرس داشتم، بازی خیلی خوبی هم انجام ندادیم، نمیدونم چرا اینجوری شده بودش. چرا تو گلم خوردیم از تیم پرسپولیس و باختیم. بلوکه میشه با تن حسین کاشی نژاد. حالا عباس کارگر یک بار دیگه بد عمل میکنه شکوری زاده. ناصر محمدخانی حالا صاحب توپ هست، بهروز باستانی رو جا میذاره در آستانه ورود به دروازه راه آهن با ضربه چهارم ناصر محمدخانی رو باید بگیم که استادانه زد. دومین گل محمدخانی و چهارمین گل پرسپولیس. مرداد ماه سال 62 راه آهن باید به مسافه استقلال میرفت. استقلال اون سال یه تیم فوق‌العاده بود. ناصر اجازی دروازه‌بان شماره 1 اون زمان ایران با کلی ستاره دیگه باید به مساف راهنی می‌رفتن که لقب گربه سیاه رو یدک می‌کشید و تخصصش غافلگیری تیم‌های بزرگ بود. استقلال با گل پرویز مظلومی جلو افتاد. مظلومی ضربه سرش با پاسی که از فردلینیا در یک فاصله خوب دریافت. از اونجا که اون بازی از تلویزیون پخش شد، بازی فرشاد به چشم خیلی اومد. 90 دقیقه یه دونه توپ لو نداد. هر کاری جلوی اصغر حاجی رو کرد مفید بود. واسه من هنوزم یه چیزی باور نکردنی. یه دونه توپش لو نرفت. یه دونه حرکت اشتباه نداشت. گل رو هم در دقیقه 90 و بالاتر 90 خودش زد و بازی 1-1 تموم شد. شده پیوست بود که از جلوی پای ناصر حجازی توپ رو توی دروازه استقلال جای داد. در حقیقت مثل یک دیزالف هست اون صحنه، توپی که از دست حجازی میغلطه و فرشاد میاد توپو وارد دروازه میکنه، 1-1 میشه اواخر بازی 88-89 و در حقیقت این پیامو میده که این نسل داره میاد، باید باور کرد این نسل جوونو داره پوست میندازه این فوتبال و باید ما اقتدا کنیم به این پسرای جوونمون. سه ماه بعد بازم بازی شد که جدا تیم پرسپولیس بازی کنیم، تو باشگاه تهران بود ما این بازی کنیم. خب استرسی نداشتم، نسبتاً کمتر شده بود چون یه بار جلوی اینا بازی کرده بودم، اون ترس و وحشت ازم گرفته شده بود که مربی اونم ناصر خان بودش که من گوشه هافک چپ بازی می‌کردم. مشخص کنه و اینجا ضربه خوب فرشاد پیوست یار شماره 11 تیم راه آهن به کرنر. نیمه دوم ناصر خان به من گفت بیشتر نفوذ کن، برو به خط حمله بیشتر اضافه شو. اجازه نفوذ بیشتر من داد، رفتم جلوتر، یه موقعیت خیلی خوبی داشتم، حتی من بیرو سلطانی هم دیدی بهش کردم، رفتم تعادل نداشتم توپ بزنم تو گل، که زدم توپ از بغل تیر رفت بیرون و انگار نمیدونم قسمت نبود به پرسپولیس گل بزنم، نمیدونم چه اینجوری شده بود. پیوست میزنه به تیرک عمودی دروازه برخورد میکنه و به پشت دروازه. اول از من سوال میکردن که آقا این پیوست یا پیوسته. خود منم از خود فرشاد سوال کردم، بالاخره به من بگو تو پیوستی یا پیوسی؟ تو آقا من پیوستم. یعنی الان به این سن 74 سال رسیدم نمیدونم معنی پیوس یعنی چی. من خودم شخصا نمیدونستم که کدوم صحیحه، پیوس صحیحه یا پیوست صحیحه، تا به هر حال پیداش کردیم و دیدیم که معناش انتظار و امیده. واقعا هر وقت تو زمین بود یک امیدی در دل هواداراش، نیمکتش و بازیکناش ایجاد میکرد، یک نقطه اتکا بود و در واقع همواره میخوام میگم در طول زمان بازی کردنش بیشتر اوقات این امید رو بار برکرد. با اینکه خیلی از بازی ها فیکس نبود و بعضاً به عنوان یک گوشه چپ بازی میکرد، واقعاً خوب گل میزد. 21 گل تو 28 بازی، اونم تو اون تیم جوون راهن، کار ساده‌ای نبود. شم گلزنی فرشاد باعث شد که تیم ریشه‌دار شاهین که اون موقع هوادارای زیادی هم داشت برای جذبش آستین بالا بزنه
مهراب شاهرخی از همون اولین بازی به فرشاد 23 ساله اعتماد کرد و اونم از تک موقعیتی که گیرش اومد یه گل ساخت تا جواب اعتماد مربیشو بده. یه توپ برای حیدری، حالا فرشاد پیوست فرصت داره، شد شوتش هم میزنه، گل گل. یه یک دو دو بازیکن تند و تیزش کری شاهین، یعنی پیوست و حیدری، کار دست بانک ملی میده و ضربه چپای شاهین، یعنی یه گل برای این تیم. میریم که دیدار تیم‌های فوتبال شاهین و پرسپولیس رو داشته باشیم. هفته چهارمه تو تیم شاهین هستیم. فوق‌العاده تیم خوبی بودیم ما. به هر حال بازی شروع شد، 10 دقیقه نکشید ریختن پرسپولیس ها، عین این آپاچی‌ها ریختن، 100 هزار تومان تماشاچی ریخته و خلاصه. مجددا پشت محوطه فرصت برای پروین و توی دستای شاهنباتی ضربه پروین. توپ برای پیوس، فرصت برای شوت داره و توی دستای سلطانی ضربه فرشاد پیوس جا میگیره. از نادرترین بازیایی بود که دیدم فرشاد موقعیت‌های گل رو تبدیل به گل نکرد. جریمه میشه. فرصت برای شوت داشت و ضربه‌اش به عنوان بهترین. فرشاد بازیکنی بود که موقعیت‌های نصف و نیمه هم گل میکرد. اما جلوی پرسپولیس هر کاری میکرد توپ نمیرفت تو گل. تنها تیمی که فرشاد 4 بار جلوش بازی کرده بود و نتونسته بود بهش گل بزنه پرسپولیس بود. نمیدونم اسمش چی بود، تلسم، قسمت. انگار تقدیر این بود که هیچ کدوم از گلای بیشمار فرشاد سهم تیمی که یه عمر قرار بود براش گل بزنه نباشه. پرسپولیس اون روز شاهین رو 6-تایی کرد. تب فوتبال هر روز گرمتر می شد. مسئولین ورزشگاه های مناسبی برای بازی های تیم های پرهوادار در نظر نمی گرفتن. هجوم هواداران بهانه ای شد که تصمیم گرفتن مسابقات لیگ رو بعد از 6 هفته تعطیل کنن. فرشاد برای گذراندن دوران سربازی به تیم دست دومی نیروی هوایی پیوست. درخشش پیوس در تیم جدیدش خیلی زود شروع شد. در اولین بازی 5 گل از 7 گل نیروی هوایی سهم فرشاد بود. خیلی از بازی ها توی نیمه اول چند گل میزد و نیمه دوم مربی ها بهش استراحت میدادن. نیروی هوایی با گل‌های فرشاد به قهرمانی لیگ دست دوم رسید و به دسته اول صعود کرد. فرشاد 20 بازی کرد و 24 گل زد و آقای گل مسابقات لقب گرفت. کارنامه‌ای که باعث شد فرشاد حتی در دسته دوم هم به چشم مربیان تیم ملی بیاد. انتظارم از این فدراسیون و دستنکارها اینه که بتونن این چیزایی که ما می‌خوایم برامون فراهم کنن. با تیم‌های شهرستانی نمیشه ضعف تیم اونو بفهمیم چیه. با چند تا تیم‌های خارجی دعوت کنن تا بتونن ضعف تیم بچه‌ها معلوم بشه. اینو با سیروز قایران خدا بیامرز دعوتش کردم، بردمشون جام جواهرلال‌نهرو هندوستان. و گفتم حالا نوبتته. یه بازی گذاشتمش، یه گل زد. بعد بازی دوم، بازی سومش شد فرشاد پیوس که دیگه بعد دیگه پرسپولیسیا ولش نکردن. حالا ما موقع یارامونو از تیمای مقابل وقتی میگرفتیم میرفتم بازیاشونو تماشا میکردم. فرشاد نیروی هوایی بازی میکرد، من اون بالا نشسته بودم، فرسیدم دنبالش، اومد و باهاش صحبتی کردیم. اون موقع پول تو کار نبود، فقط به عشق پیرن استقلال و پرسپولیس، فقط به عشق پیرن میمدن که آوردیمش و فرشاد پیوس یواش یواش شد فرشاد پیوس. یعنی واقعا یکی آرزوام بود که چون خودم پرسپولیسی بودم دوست داشتم به پرسپولیس بازی کنم و فکر نمی‌کردم که کلز بیاد دنبال من. به فردای اون روز تا صبح هوام هی بود، یعنی واقعا خیلی سخت گذشت اون روز برای من. وقتی اومدم پرسپولیس آقای خردو اومد طرف من، گفتش که فرشاد بیا پیرنه شما 17 دارم. گفتم باشه آقا هرچی شما میگی میپوشم. گفتش که 17 مال قبلا مال آقای روح‌الله بازاده بوده، قبلش هم مال دکتر زادمه بودن. آره من اینا رو می‌شناسم، فوتبالیست خیلی خوبی بودن. آقای دکتر زادمه گلزن بوده و دکتر رضوان دفاراس بود. هیچ ایرادی برام نداره. من دوستام فقط به عشق پرسپولیس، من هر پیرنی بدی می‌پوشم. اولین باری که منم تو رختکن پرسپولیس اومدم نشستم اینجا و
اینجا که اصلا این شکلی نبودش. اینجا خیلی فرق کرده به اون موقع. اینا همه رخکنا همش آهنی بود و درهای بعضی قفل نداشت و کلید نداشت و درها همینجوری باز بود و تا اومدم نشستم بغل حاج محمد مایلی کوهن. حاج محمد فهمید که من اصلا استرس کرده به من دست داد، گفتش که دست کلیش پای من، گفتش که فرشاد ابن راحت باش، میتونی مثلا این بازی خوبی میشه برای تو. علی آقا ما تو همه بلند شدیم و بعد نشستیم و علی آقا نشست به صحبت کردن و با بچه ها صحبت کرد، ارنج بازی خوندش و گفتش که فرشاد تو محوطه 18 قدم میری، زیاد نمیری کنارهای زمین، فقط همون تو محوطه 18 قدم باش. بیشتر من تاکید میکرد تیم گفت فرشاد حتما با تو محوطه 18 قدم باشی، تکون نخوری تا بتونی اونجا شرایط خیلی خوبی ایجاد کنی. دیگه اومدیم اولین بازی امروزی بود که ما با دارایی بازی داشتیم، بارون هم میومد. دقیقاً یادم سال 64 اسفند بود. دیدار دو تیم پرسپولیس سرخپوش در سمت چپ تصویر و آبی پوشان دارایی رو در سمت راست برای شما گزارش میکنیم. تو اون بازی تماشاچی هم خیلی میومد، با اینکه فکر میکنم وسط هفته بود. ما هم اولین بازی پرسپولیس بود با یارای جدید. فرشاد هم خب معلوم بود فیکس بود دیگه، چون فورواردای اون زمان رو علی آقا گذاشته بود کنار، یکی رو میخواست بغل ناصر محمدخانی که خیلی گلزن بیرحمی باشه، چون ناصر خودش گلزن بود. علی آقا دوست داشت یه بازیکن گلزن بیاد که اقلن 4-5 تا بزنن. میاد توی 18 قدم برای پیوز، درخشان فرصت برای همه کار و اولین گل پرسپولیس در دقیقه 10 این بازی شکل میگیره از ضربه درخشان و پاس ارزنده شارخ بیانی و کار حساب شده فرشاد پیوز. اونجا فرشاد خودش رو به عنوان گلزن به هوادارا معرفی کرد. بازی هم تا به اینجای کار پرسپولیس یکی برده داره، 14 یا آرامشاهی واگذار میکنه به پیوز و آفرین پیوز. استادانه و به زیبایی هرچه تمامتر این ضربه در فوتبال ما کم سابقه هست. اون روز رو هیچ وقت یادم نمیره. بازیکن‌ها با یه دسته گل کوچیک وارد زمین شدن و جلوی دوربینا صف کشیدن تا اولین عکس تیم پرسپولیس در فصل جدید ثبت شه. علی پروینم که هم بازیکن بود هم مربی اون روز بازی نکرد. فنونی زاده، بیانی، انصاری فر و فرشاد پیوس یارهای جدید این فصل بودن. بعدن رحیم یوسفی هم اضافه شد. آخر اون بازی رفتم سمت فرشاد و ازش یه عکس یادگاری گرفتم. اون موقع هنوز دوروبر شلوغ نشده بود. اولین حضور فرشاد با پیراهن پرسپولیس با یه گل و یه پاس گل همراه شد. البته این یه جرقه نبود. توی 7 بازی اول 7 گل زد و روی چند گل نقش داشت. دیگه همه جای فرشاد رو توی جدول آقای گل‌های لیگ می‌دونستن. اون بالای بالا. اکثر هفته‌ها یا بهترین بازیکن لیگ بود یا اینکه توی تیم منتخب جا داشت. بی‌قراری فرشاد برای گلزنی مثال زدنی بود. فرشاد 24 ساله انقدر خوش درخشید که عکسش روی صفحه اول اکثر مجلات اون موقع دیده می شد. دیگه فقط عکسایی که خودم از فرشاد می گرفتم راضیم نمی کرد. بعد از بازی ها می رفتم و از بقیه عکاسا هرچی عکس از فرشاد گرفته بودن می خریدم. اینم دومین بازی فرشاد برای پرسپولیسه. جلوی وحدت. اون روز 2 گل زد که یکیش با تیزهوشی تمام بود. فوروارد بود غیر قابل پیشبینی. محمد پنجلی، یعنی به شرایطی ضربه میزد که کسی انتظارشو نداشت. فرصت برای پیوس هست، میزنه ضربه‌شو و گل اول برای پرسپولیس. این نهایت از فکرش استفاده میکرد. فرشاد به عنوان یه مهاجم نوک تنومند نبود، یه قدر فوق‌العاده معمولی و متوسطی داشت، اما عالی سر میزه. اون اندام کوچکش هم شوت خوب میزنه هم ضربه سر، دیدیم الان. با اخلاق، با معرفت، مهربون، زود با بچه ها جوش میخورد، با بچه ها زود رفیق میشد، خیلی بچه خوبی بود. برای فرشاد پیوس یه سانتر دیدنی فرصت. بسیار دیدنیه فرشاد پیوس بود، بسیار عالی سانتر کرد و محمد خانی هم تبدیل به یک گل میکنه این ضربه رو. مناجاتی حفظ توپ میکنن، میگیره بیانی توپشو با درخشان، اونم با برای پردین بیرون میره. حالا برای فرشاد پیوس و گل مساوی به ثمر میرسه.
اولین سند آقای گلی با پرسپولیس به نام فرشاد زده شد و پرسپولیس بدون حتی یه شکست به قهرمانی سال 65 رسید. اون سال همه میگفتن فرشاد بازیکنیه که خیلی کم موقعیت خراب میکنه و راحت گل میزنه. اینا درست بود. اما برای دیدن همه توانایی های پیوس یکم باید صبر میکردیم. فرشاد پیوس توپ رو توی دروازه جای میده. تیم ملی عازم بازی‌های آسیایی سئول شد. کادر فنی به فرشاد جوان زیاد فرصت نمی‌داد. مقابل بنگلادش به میدان رفت و یک گل از راه دور قشنگ زد. اما در بازی با کره از روی نیمکت فقط نظاره‌گر حذف تیم در ضربات پنالتی بود. بعد از بازی‌ها بازیکنان به رفتار یک سری از اعضای کادر فنی اعتراض می‌کنند و از تیم ملی استعفا می‌دهند. فدراسیون از رسانه‌ای شدن نامه این 14 بازیکن دلخور میشه و حتی 4 نفر از بازیکنان رو که به زعمشون باعث تحریک بقیه شدن از فوتبال محروم میکنن و همه اون 14 نفر از جمله فرشاد پیوس از تیم ملی کنار گذاشته میشن. فصل جدید باشگاه تهران در سال 66 تفاوت چندانی با فصل قبل نداشت. تا هفته هفتم پرسپولیس شکست ناپذیر بود و آقای گل لیگ هم کسی نبود جز فرشاد پیوس. تاکتیک پرسپولیس هم خیلی ساده است. توپ رو بدیم به شماره 17، اون خودش میدونه با توپ چی کار کنه. یکیش نیمه اول هما رو زدیم، گلش هم علی پروین زد. وسط هفته من گل مرتضی بیه تو جای انصاری فرفتم تو. یه توپ بلند برای کرمانی مقام، یار 8 بازیکن خوب و تعدادی، فرصت برای همه کار داره این بازیکن، جا داره برای کار، ساختو بعد وقت نمی‌کنه. پیوس حاصل تلاش بسیار عالی کرمانی مقام رو تبدیل به یک گل. یکی از فکر کنم سخت‌ترین گلایی بود که من کل بازی‌ها دیدم که فرشاد زد، این بازی بود. یعنی تو شلوغی تو نیم متر جابش پاس می‌دادم می‌زد. پروین مکس میکنه، نگاه میکنه، فرصت برای پیوس، جا داره باسته. فرشاد پیوس توی ضربه بسیار عالی کرمانی مقام انقدر خوب جاگیری میکرد، انقدر خوب وامیستاد، نمیتونستی بهش پاس ندی اصلا. ما حتی تک به تک هم میشدیم این فرشاد بهتره موقعیتش، ما میدادیم میزن. فرشاد پیوس به دنبال تو، خودش موفق است، جا داره ضربه‌اش رو می‌زنه. بسیار عالی است. ما در فوتبال از این زوایا زدن گل کار آسانی برای فوتبالیست‌های ما نبوده. فرشاد بیشتر یک مهاجم شاید خیلی ایستایی تعریف کنن که تو محوطه جریمه منتظر توپ بهش برسه بزنه، ولی این از اون گلایی بود که نشون میداد وقتی پا به توپ میشه چه ویژگی هایی داره. پا به توپ جلو میره و پای چپ توپو میکوبه به اون کنج دروازه هما. فرشاد پیوس سومین گل خودش و پنجمین گل پیروزی رو به ثمر می‌رسونه. برای اولین بار فرشاد در پرسپولیس هتریک کرد تا باز هم بهترین گلزن لیگ باشه. حریف بعدی یکی از مدعیان جدی قهرمانی فصل بود، تیمی که هفته قبلش استقلال رو 2-0 برده بود. دارایی تیم دوم جدول. هواداران آزادی رو پر کرده بودن تا از نزدیک بازی پرسپولیسی که چشم نواز بازی میکرد و ببینن. لحظه ورود تیم ورزشگاه داشت میترکید. تیم ها که صف کشیدن، فرشاد کنار علی پروینی نشسته بود که بند کفشش رو محکمتر از همیشه میبست. علی پروینی که هیچ کس نمیدونست این آخرین بازیش با پیراهن سرخه. برخلاف خیلی از بازی‌ها هنوز 20 دقیقه نشده بود که تیم حریف گل زد. مرفادی و ضربه سرش توی دروازه تیم پیروزی جای میگیره. انصاری فر خوب کنترل میکنه، دور میزنه، قوی فکر رو روی دروازه میفرسته و لحظات زیادی رو تیم پیروزی روی دروازه دارایی داشت در نیمه اول که تا به اینجای کار فرصتی رو نداشته. ضربه علی پروین که از کنار دروازه تیم دارایی به آوت میره. اینجا هم به هر صورت سوت آقای نظری به علامت پایان 90 دقیقه دیدار دو تیم
پیروزی و دارایی با حساب 1-0 به سود دارایی به صدا در میاد. وقتی بازی پلداری بیم پایین همان با ترس و وحشت میومدیم پایین. خدا شده اصلا میترسیم که همین تو نقشن علیهام ما چی میخواد بگه، چون علیهام با خیلی بدش میومد فقط دوست داشت ببره. اینقدر سکوت بودش که صدای مهتابی‌ها که بالای ما بود صدای اونا رو فقط ما میشنیدیم، صدای دیگه چی نمیشنیدیم. خیلی ناراحت شده بودیم باخت. من تو اولین باختم بود آورده بودیم تو علیهام میدم قیافش رو سنش میدم، خیلی اصلا ناراحت کننده بود. علیهام سرش پایین بود و هی پاهاشو تکون میداد، هی پاهاشو اینجوری تکون میداد، هی تکون میداد، یو بلند سرش بلند کرد. این چه وضع بازی کردنه؟ این چجوری بازی کرد؟ چرا اینجوری باختی شما؟ چرا این کارو کردی؟ چرا فرش تو گلتو نزدید؟ به هممون توپید. بودم ما همیشه تو رختکن بعضی موقع بازی میبردیم، بیشتر بازیمون میبرد و میباختیم. 3 ساعت تو رختکن میمودیم، حبس بودیم، یعنی تکون نمیخوردیم. همه سر جامون نشسته بودیم، سرا پایین، هیچکی نه. این جنگی خدا بیامرزش نمیذاش چای بهمون بده. علی خان میخواست پاس شیرینی بده، میگم نمیخواد شیرینی هم بهشون بدی، چای هم نمیخواد بهشون بدی، هیچ چیزی نمیخواد بهشون. اینا باختن باید بمونن تو همین رختکن، حبس شدن تو رختکن. بعد از 3 ساعت 4 ساعت در رختکن آروم آروم میرفتیم بیرون، میرفتیم که مردم هم میرفتن رقیب شکی میدن سرانو ماشین میشد و میرفتیم طرف خونه. فرشاد اخلاقا خیلی پسر خوبیه. ببینیم ما شاگرد، من مثلا از که 400 500 تا الان هر جا بریم مربی و شاگردای من هر کدوم به یه نحوی هستن، ولی فرشاد خیلی خوش اخلاقه، همین الان هم خوش اخلاقه. رفتار آدم رو ببین، شما وقتی یه چیزی میشین، ببخشید من میگم، یه چیزی میشی باید مردم رو تحویل بگیری. مردم این قدیم تحویل نه که یه فکر کنی الان یه کسی شدی، نه باید جواب طلب مردم رو بدی. بعد فرشاد که اونات که حرمت پیشکسوت رو داره، این خودش به نظر من بزرگترین نعمت واسه یه بازیکن قدیمی، یه کسی که خود چندی سال مطرحه و همین الان هم هست. بعد از شکست مقابل دارایی، پرسپولیس همه بازی ها رو برد تا سرنوشت قهرمانی فصل رو خودش به دست بگیره. 2 هفته به پایان بازی ها مونده و تیم های پاس و بوتان حریفان بعدی بودن. همه بازیکن ها واقعا خوب بودن، ولی نقش فرشاد در نتایج اون روزا خیلی پررنگ بود. انقدر پررنگ که هواداران به گلزنی های شماره 17 تیمشون عادت کرده بودن. فرشاد اصلا کارش گلزنی بود، اصلا موتور گلزنی تیم ما فرشاد بود. ما از این بابت خیلی هم خوشحال بودیم، چون ارتباط بین بازیکنان ارتباط خیلی دوستانه‌ای بود. حالا فرشاد پیوز دور میزنه، فرصت عالی و توی دروازه پاس. برای همین توی این بازی پاس همین اتفاق افتاد، هم فرشاد به ما میداد ما میزدیم، یا ما میدادیم فرشاد گل میکرد. یکی از بهترین بازیایی به نظر من تاریخ پرسپولیس همون بازی با پاس بود. پاس برای انصاری فر امروز درون زمین از مهرهای فعال و خوب ما انصاری فر بوده. پاس عالی برای فرشاد پیوز. پرسپولیس در هفته آخر مسابقات سال 66 روی کاغذ با یه مساوی قهرمان می شد، اما توی زمین این تیم فقط دنبال برد بود. طبق معمول پشت دروازه حریف منتظر سوژه برای عکسام بودم. استادیوم پر نبود، اما تو اون اوضاع جنگ و مشکلات خاص اون زمان استقبال عالی بود. پیروزی و بوتان رو با هم میبینی. محسن آشوری توپو فرستاد توی محوطه. نگاهم رفت سمت فرشاد که پشت به دروازه است و خودشو برای یه استوب سینه آماده میکرد. گفتم الانه که برگردون بزنه. اما فرشاد همیشه مطمئن ترین راهو برای گل زدن انتخاب میکرد. برای همینم کم فرصت خراب میکرد. آشوری و پیوس و انصاری فر کارای سختی نکردن، اما اون گل انقدر زیبا شد که تصویرش هنوز جلوی چشامه. زیبا رو نشون میدن، یکسان استوپ عالی پیوز و ضربه عالی پرسپولیس اون روزا نشون میداد که برای زیبا بازی کردن نیازی نیست که کارهای سختی کنین، ساده اما ماهرانه. پرسپولیس با وجود رقبای قدرتمندی که داشت قهرمان شد و فرشاد هم در 16 بازی که به میدان رفت 13 گل زد تا برای دومین سال پیاپی آقای گل مسابقات شه. روز قهرمانی همه راضی بودن، اما رضایتی تو چهره علی پروین دیده نمی شد. اون تیمشو خوب می شناخت و دنبال هر 3 جام فصل بود.
هیچ رقم جلوی فرشاد رو نمیتونستن بگیرن. با پای راست و چپ و سر و خلاصه هر جور که میشد گل میزد. بعضی اوقات انقدر راحت گل میزد که با خودمون میگفتیم اگه گل زدن انقدر راحته، پس چرا بقیه نمیتونن راحت گل بزنن؟ یعنی میدونست کجاها قرار بگیره. این هنوز که من میخوام بگم که الان 74 سالم هستش، نظیرش تو نوک نیومده. این شمع گلزنی عجیبی داشت. جاگیری‌های فرشاد پیوز که از مغزش دستور میگرفت، از ذهنش دستور میگرفت، نه پا. پا گل نمیزنه، فکر گل میزنه. خیلی باهوش بود فرشاد پیوز، دقیقا میدونست تو کجا قراره بده. تو پای ساده‌ای که شاید از ظاهر ساده به نظر میاد، دقیقا درست همون موقع در همون محل در واقع حضور داشت، بهشون میرسید و گلشون میکرد. نداشتیم تو این سال ما علی دایی رو به عنوان بهترین گلزن تاریخ فوتبال کشور داشتیم، ولی اون بیش از اون که شم داشت، اون اراده و در واقع پشت کار داشت که تونست به این مرحله برسه. فرشاد پیوز بیشتر من فکر میکنم از هوش خودش استفاده میکرد. واقعا اون شم گلزنی شاید تنها کلمه‌ای که تو این سال ندیدیم کسی به اون شکل داشته باشه. یعنی واقعا اقسام گل نزن داشتیم تو فوتبال ما، ولی گلزن مثل فرشاد پیوز نداشتیم در سه ملی و باشگاهی. همیشه تیم‌ها دو هیچ عقب بودن از ما میمدن تو زمین. توپو میگیره برای کرمانی، جا برای کار داره کرمانی. از این گل‌ها زیاد زده فرشاد. خیلی سخت بود. اصلا من فکر می‌کردم رد شد تو، ولی خودش رسون فرشاد. برای همین میگم فرشاد تو 18 قدم خیلی خوب بود. حالا شاید بیرون 18 قدم مثلا تواناییش کمتر دیده می‌شد، ولی تو 18 قدم واقعا فوق‌العاده بود. محسن آشوری فرصت داره تو 18 قدم برای همه کار. فرشاد پیوز خودش واقعا تیم وحشتناکی بود. اون 20 دقیقه اول تقریبا ضربه اساسی خودش رو به هر تیمی وارد میکرد. من فکر میکنم که ما بعدها شبیه آقای پیوز رو اگر بگم نداشتیم اغراق نکردیم. امروز جمعه 20 آذر ماه میریم که دیدار نهایی مسابقات فوتبال حذفی باشگاه‌های تهران رو بین پیروزی و کما داشته باشیم. از قضایای امر اینچنین برمیاد که دیدار سفت و سختی رو خواهیم داشت. سال 66 بود، فینال جام حذفی بودش و ما نیمه اول بازی گره خورده بود. هر کاری می‌کردیم توپ تبدیل به گل نمی‌شد. عربشاهی برای پیوز و آفساید. آفساید. کریم‌پور اعلام می‌کنه آفساید و خوشحالم سریع اعلام می‌کنه که آفساید بوده. پیوز برمیگرده. داشتیم پیوز رو. نیمه دوم اومدیم تو رختکن و علی خیلی ناراحت بودش و عصبانی شده بود، میگفتش که فرشاد انقدر درو تیر دو، بیا تیر یک توپو قطع کن، بیا جلوتر توپو قطعش کن. وقتا فرشاد توپ تیر یک اصلا یار نداره، میگه چند تا توپ اومد اینجوری زده، بیا تیر یک دیگه، عجله نکن فرشاد، هر چی بخوای عجله کنی توپ تو گل نمیره. یه خود خونسرد هر جوری به فرشاد میدادیم، فرشاد بالاخره این توپا رو گل میکرد و فرشاد هم تخصصش بیشتر تیر یک بود. ما خیلی از گلایی که الان یادمه که خودم یا کرمان یا هر بازیکنی پاس میداد میدادیم تیر یک، فرشاد میومد قشنگ از پشت دفاع میومد قطع میکرد گل میکرد. بازی هم این داستان شد. میفرسته گوتو فرصت برای فرشاد پیوز توی دروازه، توی دروازه دقیقه 47 پیروزی 1-0. اینجا پیروزی بعد از حملاتی که داشت روی این کورنر و برگشت توپ، پیوز یه ضربه کوتاه و فاصله کار تا به اینجا. پرسپولیس با تک گل فرشاد جام حذفی باشگاه تهران هم مال خود کرد. قهرمانی در مسابقات حذفی کشور هدف سوم پرسپولیس سال 66 بود. تیمی که واقعا یه دست بود و چشم نواز بازی میکرد. پیروزی میاد که صاحب چهارمین گلش بشه. کرمانی توی 18 قدم همه کار جا داره با این توپ بکنه و حالا میزنه. توی حمله هماهنگ و در دفاع خیلی سخت گل میخوردن. فرصت برای داداش زیایی توی دروازه میاد که شکل بگیره گل دوم باشی سازی. رحیم یوسفی یه فرصت خوب برای پیوز به دنبال توپ، یار 17 بسیار موفق زوریه رو رد میکنه. حالا خود پیوز توی 18 قدم همه کار جا داره بکنه. فرشاد جایگیریاش حرف نداشت و خیلی سریع تصمیم میگرفت که خودش بزنه یا بده به همتیمیاش. خلاصه پرسپولیس یه تیم عالی در همه پست‌ها بود که یه فوروارد بی‌نظیر مثل فرشاد داشت.
این تیم قدرتمند تا مرحله نیمه نهایی جام حذفی کشورم بالا اومد تا به مساف دارایی بره. بازی رفت 1-1 شد تا فینالیست جام حذفی در بازی برگشت مشخص شه. اون بازی فرشاد رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. دارایی اون سال خیلی قوی بود. توی لیگ فقط با 3 امتیاز اختلاف نایب قهرمان شده بود. در طول بازی یکی دو نفر منتومن با فرشاد حرکت میکردن، ولی اون میومد بیرون محوطه که بتونه توپ بگیره. صاحب توپ میشه. یه بار دیگه توی عمق میفرسته. یه توپ قصری رو میفرسته برای پیوز. فرصت داده پیوز برای شوت. حالا ضربه‌اش رو میزنه که توپ پیوز هم از بالای دروازه راهی آوت میشه. پیوز رو میبینیم. حالا زیای عربشاهی، فرشاد پیوز، فرصت برای کرمانی مقدم، توی دروازه، پیروزی 1 و دارایی 0. یادم اون سالها نیمکت ذخیره ها پشت دروازه ها بود. نیمه دوم با دوربینم رفتم پشت دروازه دارایی. هرچی میگذشت دارایی فشارش رو برای زدن گل تساوی سنگین تر میکرد. اواخر بازی من کنار نیمکت دارایی داشتم وسیله هامو جمع و جور میکردم که پرسپولیس یه ضد حمله طراحی کرد. هنوز تو ذهن منه، یعنی فراموش نشدنیه. خیلی اون گل هنر میخواست، هوش، تکنیک و در واقع شرایط بدنی یا کاندیشن، هر سه تلفیق شده بود برای این گل. دم پرچم کورنر گرفت، اومد مثلا دو تا سه تا دیدیم که اگه زاویه بسته، یعنی شما باور کن ما ندیدیم مثلا چجوری رفت تو گل. این گل فرشاد همیشه تو خاطرات من هست. یوسفی و انصاری فر که بی امان یک نیمه رو دویدن. پیوس را این طرف یار 17 یاری که مشاهده میکنید صاحب توپ میکنن. دو تا رو جا میذاره، تو میره، آماده است همه چی برای یه گل دیگه. همه رو جا میذاره، توی دروازه. دقیقه 48 فرشاد پیوس پیروزی رو صاحب دومین گلش میکنه. من یه احساس دوگانه داشتم. خب تیمم گل دوم رو خورده، خیلی ناراحت بودم. ولی وقتی نگاه میکردم به این گل، از تحسین آقای پیوز نمیتونستم خودداری بکنم. آقای پیوز تیم رو حذف کرد، ولی هنرمندی بود که به حداقل هواداره خودش شادی بخشید. توی تاریخ فوتبال ایران سابقه نداشته که یه بازیکن در 40 بازی اولش برای یه باشگاه بتونه 30 گل بزنه، اونم حتی بدون یه پنالتی. چه شکل هست و گل؟ پرسپولیس در فینال از سد ملوان بندر انزلی گذشت تا در یه فصل رویایی هر سه جام نصیب قرمزا بشه. سهم گل‌های فرشاد در افتخارات اون فصل انقدر پررنگ بود که دیگه من تنها عکاسی نبودم که بیشترین لحظاتی که با دوربینش ثبت می‌کنه از شماره 17 پرسپولیس باشه. به لطف دلاوری‌های رزمنده هامون رژیم عراق حسابی کم آورده بود و با حملات هوایی به شهرهای بزرگ ایران جنگ رو به داخل شهرها کشونده بود. سایه سیاه جنگ انقدر سنگین بود که ما حتی تو بازی‌های مقدماتی جام جهانی 82-86 نتونستیم شرکت کنیم و درخشش ستاره‌های اون سال‌های فوتبال ایران در خارج از مرزها دیده نمی‌شد. توجه، علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید. خب بینندگان عزیز، وضعیت قرمز تموم شد، وضعیت سفید هست. با آرزوی موفقیت و سلامت برای یکایک شما عزیزان، با اجازتون برنامه رو در خدمتتون دنبال میکنیم. شرایط کاملا جنگی میشه، روز به روز گسترش پیدا میکنه این جنگ، از جبهه ها به شهرها میرسه، تمام کشور درگیر میکنه و خب فوتبال هم ادامه داره، فوتبال هم داره بازی میکنه. مسئله پول وسط نبود، هر چی بود عشق بود. اون دوران عاشقا بودن، این دوران کاسب بود. بین عاشق و کاسب خیلی فرق. ببینیم آشوری چه میکنه، تو پشتا میفرسته، ضربه خود از فرشاد پیوز و گل زود هنگام. خیلی از گلهای آقای پیوز و محسن آشوری
در واقع میثاق. این دوتا یک در واقع درک متقابل نسبت به هم دیگه داشتن. فرشاد باعث شد که من اومدم پرسپولیس. سرباز بودم تو چهارراه استانبول، هم با لباس خدمت داشتم گشت میزدیم، خلاصه بخت میگذروندیم که دیگه فرشاد دیدم. دیگه فرشاد از من دعوت کرد که شب و من خونهشون ببینم، ولی قبلش گفت که بریم سر تمرین، حالا دوست داشتی تمرین هم ببینم اینا. دیگه لباسی جور کردن بهمون دادن، تمرین کردن، بعدم از ما خواستن که اگر دوست دارم بعد از کارت پایین خدمتمون گرفتم که برم پرسپولیس. سالحزاده توپش رو به آشوری میرسونه، به راحتی باباخانی رو جا میذاره، پیوز رو اینور میده، فرصت برای پیوز که نتیجه رو تغییر بده. حالا از زاویه بسته توی دروازه، توی دروازه فرصت پیوز با پای چپ گلی رو میزنه که ما تو فصل پیش از پیوز زیاد دیدیم. یه چند وقتی هم مزاحم فرشاد بودیم و پدر مادر عزیزش که واقعا مثل پدر مادرم دوستشون دارم. فرشاد که همیشه که میامد خونه یه چند تا هم بچه هم میابود برم آور. هر شب خونه فرشاد اینا بود، میگو اوزونگرون همه چی میخورد که فردا بهش پاس بده. این حرف بیشتر جنبه فان و طنز داشت که فرشاد به ما سرویس میداد که ما بهش پاس بدیم گل بزنه. اصلا همچه چیزی نبود، هر کدوم تو زمین ما یه وظیفه‌ای داشتیم. نه اینو شوخی میکنم، اینو مزاح کردم خواستم بخندیم. فرشاد وظیفه‌اش گل زدن بود، من وظیفه‌ام پاس دادن و بازی‌سازی بود. یعنی شاید خیلی از بازی‌ها مثلا تیم‌های مقابل فقط دو تا رو می‌ذاشن که فقط بچسب، یکی رو می‌ذاشن من تو من با فرشاد تو 18 قدم که آزاد نباشه، ولی این انقدر خوب جایگیری می‌کرد اگه سه تا رو می‌ذاشن فرشاد رو بگیرن بازم نمی‌تونستن، چون واقعا جایگیریش حرف نداشت. وقتی که صحبت از فرشاد پیوس میشه اینه بدون که اول تن من میلرزه. یاد گذشته ها میافتم، خواب هایی که دیحال دیدم فرشاد و اسم فرشاد تو خواب به حال می آوردم. زمانی هم که ما بازی داشتیم با پرسپولیس میشستیم من و شاهین و فرشاد فلزاده برنامه‌ریزی میکردیم که چیکار باید بکنیم. من اگر فرشاد پیوس نیم متر من فاصله میگرفت راحت گلشو میزد. بس من اینه که من اینو میخوام بگم، اینجا دیگه گرفتن فرشاد پیوس کار هر کسی نبود که راحت بگه فرشاد پیوس مثلا هر دفاعی بخواد فرشاد بگه، نه اصلا اینجوری نبود. یعنی باور کن ما خود من که میخوابیدم فردا بازی داشتم اصلا خوابم نمیبرد. وقتی که بازی میکردیم من تو من باهاش بودم، شاید بعد از بازی شاید 5 کیلو لاغر میکردم تو اون بازی، هم از نظر استرس هم بابتی که خود فرشاد زیاد میدوید، منم مجبور بودم باهاش برم چون وظیفه داشتم که فرشاد رو بگیرم و گل نزنه. دیدار دو تیم استقلال و پیروزی رو از استادیوم 100,000 نفری آزادی برای شما عزیزان گزارش می‌کنیم. دیداری حساس است از هفته هشتم رقابت‌های فوتبال دسته یکم باشگاه‌های تهران که جمعیتی حدود 100,000 تن به استادیوم اومدن که از این مسابقه دیدن بکنن. هر چند خدمتون که پیروزی ها در نیمه اول یک دوست موقعیت رو داشتن، فرصت برای سنابردی پیوز توی دروازه، توی دروازه فرصت پیوز در دستی دروازه تیم استقلال میشینه و حساب کار رو یک به هیچ میکنه. توی یک کورنر همونطوری که عرض کردم فرصت که پیوز میاد دربه رو میزنه، برگشت داده میشه، دربه پیوز تره در کتور دروازه تیم استقلال میشینه، حساب کار رو یک به هیچ میکنه. بازم که پشت محطه 18 قدم فرصت برای مختلفت دربهش رو میدن توی دروازه، توی دروازه دقیقه 60 جعفر مختلفت گل مساوی تیم استقلال رو توی دروازه پیروزی قرار میده. فرشاد تون دوز به بازیکنهای محروم از تیم ملی بود خاطر استعفایی که داده بود. برنامه‌ریزی کرده بودیم که با مربی بخت تیم ملی مرحوم پرویز دهتاری که فرشاد ما ساپورتش کنیم تو تیم گل بزنه، از اونورم حالا از طریق جراید و روزنامه و اینا فشار وارد بشه به مربی وقت تیم ملی. البته میگم با هماهنگی بود که ایشون به خاطر منافع تیم ملی دوباره برگرده به تیم ملی. من یادم اون موقع من معصوم بودم، اینست که پام پاره بود، ولی به خاطر فرشاد رفتم آمپول زدم. البته خود فرشاد من ورداش برد جایی پیدا کرده بود یا آمپول تو زانوم زد که من پشتش بازی کنم.
تو اون بازی من یادم بازی با گسترش و یه بازی دیگه فرشاد 6 تا گل زد. تو اون دو تا بازی من هیچ پاس گلی هم به فرشاد ندادم. ولی اون ارتباطی که از نظر حسی و اعتمادی که به من داشت پشتش بازی میکردم، اون حس رو بهش میداد، اون اعتماد به نفس رو بهش میداد، از من خواهش کرد که من با این پا پشتش وایسم. هیچ پاسی هم بهش ندادم، ولی یادم تو دو تا بازی فرشاد 6 تا گل زد. شاشوری در میانه میدان ضد حمله، عبدی برای پیوس داخل محوطه جریمه، ضربه‌اش رو میزنه و سومین گلش در این بازی. فرصت برای کرمانی مقدم داخل محوطه جریمه، یک یار دو یار رو پاس به عقب برای پیوس و گل فرشاد پیوس. یا اون بازی با گسترش، اون یه پا دو پاشم که دیگه یه گل به نظر من منحصر به فرد بود، هیچ که فکر نمیکرد که تو این بازی فرشاد این گل رو بزنه. پیوس یک توپ باد آورده و خودش هست و دروازه خالی، اگر بتونه که میتونه 14th گل خودش رم به سبد میرسونه. از اون یه پا دو پای معروفی که تو عنفوان نوجوانی میزد، یه پا دو پا زد. من یه پا دو پا خیلی خوب میزدم، وقتی میمونم جلو دروازه یه پا دو پای خیلی خوب میزدم، توپ تبدیل گل میکردم که به قول بچه‌ها میگن شیر تو یه پا دو پاس. کاملا مسلط و با طمأنینه یک کار عالی انجام میده و در حالی که آقای پیوس تقریبا ما با هم بچه محل بودیم و پلاستیکی با هم بازی میکرد. قدیم هم کسی که میخواست فوتبالیست بشه دو مرحله رو میگذرون، یه مرحله پلاستیکی، یه مرحله زمین خاکی. به این خاطر بود که تکنیک و شعور فنی و خیلی چیز هم فوتبالیست قدیم بهتر از الان بودش. زمانی که بازی های محلی گل کوچیک اتفاق می افتاد، خب من نه که پدرم هم بازاری بود، مسئول خرید تمام البسه بچه ها و کاپ و نمیدونم اینا همه من بودم، پولم جمع می کردم. هر تیمی مثلا 100 تومن با 1000 تومن من می رفتم امیریه، هم لباس می خریدم کاور می خریدم. بعد جالب اینجاست که 4 تا کاپ می خریدم. حالا بگو چرا 4 تا می خریدی؟ اول دوم سوم همیشه هم یه کاپ با آقای گلی می خریدم، سریع هم به اون پسره میدادم با یه رمان مینوشت که این مال فرشاد پیروزی. آره آقا هنوز بازی ها شروع نشده، گفتم این بچه رو من میشناسم، این 100% آقای گل این بازی ها میشه. پرسپولیس برای سومین سال پیاپی قهرمان جام باشگاه‌های تهران شد. تیمی که هیچ بازی رو نباخت و فقط 7 گل خورد. فرشاد توی اون فصل 12 بازی کرد و 13 گل زد و بازم آقای گل شد. دیگه همه عادت کرده بودن که فصل تموم شه تا جام رو بدن به پرسپولیس و کاپ آقای گلی هم فرشاد ببره خونه. خلاصه 3 فصل اخیر فوتبال ما این بود: پرسپولیس قهرمان، فرشاد آقای گل. مرحوم دهداری از بین 14 بازیکنی که قبلا استعفا داده بودند، فقط مرتضی فنونی‌زاده و فرشاد پیوس رو برای مسابقات جام ملت‌های آسیا در قطر دعوت کرد. تیمی که بسیار جوان شده بود و هیچکس انتظار صعود از مرحله اول مسابقات هم نداشت. اولین گام مصاف با قطر میزبان بود. ارسال کرنر فرشاد و ضربه سر کریم باوی ایران رو پیش انداخت. توی دروازه اولین گل. یه کار تکمیل کردیم با بچه ها، دادم گرفتم رفتم تکبری شدم با دروازه‌بان، دیدم دروازه‌بان داره میاد جلو، همینجور داشت میماد جلو، دیدم که پاش لای پاش بازه، زدم از لای پاش توپ آروم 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 رفت رو لب خط، از خط زد گذشت توپ رفت اونجا موندش توی دروازه. دومین گل برای تیم ملی فوتبال کشورمون، فرشاد پیوس. فرشاد پیوس به زیبایی دومین گل رو توی دروازه جا میده. تا تساوی بدون گل در مقابل ژاپن و تک گل پیروزی بخش پیوس در مقابل امارات، تیم ایران رو در آستانه صعود قرار داد.
عربستان حریف ایران در مرحله نیمه نهایی است. داور انگلیسی سنگ تمام گذاشت و گل سالم ایران را هم مردود اعلام کرد تا در عین شایستگی 1-0 بازنده باشیم و تیم جوان ایران در مساف با چین به مقام سومی قاره کهن برسه. بازی‌های ستاره گلزن ایران چشم تیم‌های قطری رو می‌گیره. تیم‌هایی که اون روزها مشغول آوردن بازیکنان و مربیان خارجی شده بودن و چند سالی بود که بازیکنان مطرح ایران رو جذب می‌کردن، حالا مشتری فرشاد پیوز شدن. همون شب که تو هتل بودیم، دیدیم تیم الاهلی من دنبال ما از طرف باشگاه الاهلی که اونجا گفتن که تو رو ما می‌خوایم و یه قرارداد ببندیم و امضا کنیم و گفتم من نه، من باشگاه پرسپولیس تعهد دارم، باید برگردم ایران، بعد برم پیش آقای پروین با مربیام صحبت کنم، اگه اجازه داد آقای پروین من بتونم بیام بازم در خدمت شما باشم. ناصر محمد خانی و درخشان اولین کسایی بودن که اومدن پیش من. من گفتم یه خودت چیز کردم، ولی گفتم بفرم. بعدش فرشاد اومد. فرشادم گفتم فرشاد ما الان کسی رو نداریم. گفت اگه حالا اجازه بدی آقا بودیم تو هم برو. بودم علی اومد برم حتما. گفت برو. بازم روز آخرش بودش که میخواستم بیام فرداش، میخواستم بیام پرواز کنم به طرف قطر. رفتم بودم دم خونش. دم خونش تو عارف بود. در زدم و ساعت 10:30 شب 11 شب بینا بودش. ما صبحش پرواز داشتیم. در زدم علی آقا اومد بیرون. اومد بیرون و سلام علیکم فرشاد چیکار داری؟ مگه تو قرار نیستی بری؟ علی بازم به خود دلم مونده اگه شما بگی نرو خدا شاهده نمیرم. گفت بیا تو. رفتیم تو نشستیم و گفت من به تو احتیاج دارم، خیلی به تو احتیاج دارم، ولی میدونم برای زندگیت که میخوای بری خیلی تاثیر داره. خب اوضاع مالی خوبی هم نداشتم من، بچه پایین شهرم بودم، اوضاع مالی اصلا خوبی هم نداشتم، به این پول خیلی احتیاج داشتم. 3 میلیون هم قراردادمون بودش و ازش عزه گرفتم و بعد دقیقه آخرام ازش خداوکی عزه گرفتم و که برگشتم اومدم رفتم فرانسه و پرواز کردم اومدم قطر. بعد از پایان جنگ، امکان شرکت تیم ایران در مسابقات مقدماتی جام جهانی 90 فراهم شد. با کنارگیری پرویز دهداری از تیم ملی، کادر فنی جدید دوباره لیست سیاه قبلی رو روی میز گذاشت. بهترین گلزن این روزهای ایران و خیلی از بازیکنان شاخص در تیم ملی جایی نداشتند. در روزهایی که ایران در مقابل بنگلادش با کمترین اختلاف پیروز می‌شد، تیم چین مشغول بالا بردن تفاضل گل‌ها بود. نتایج ضعیف و اوضاع جدول صدای همه رو درآورد. مهدی مناجاتی سرمربی تیم ملی برای ادامه بازی‌ها شد و بعضی از بازیکنان شایسته که در لیست سیاه بودن رو دعوت کرد. فرشاد به تیم ملی دعوت شد و کار همیشگی خودش رو کرد. فرصت برای پیوز، فرصت برای پیوز، توی دروازه، توی دروازه، توی دروازه، دقیقه 33 فرشاد پیوز میخواد کار رو به هیما یک به هیچ میکنه. فرصت برای انصاری فر، یه توپ خوب رو برای پیوز میزنه توی دروازه، توی دروازه، باری کرده به محمد حسن انصاری فر و باری کرده به حساس ترین بازی های ایران دو دیدار باقی مانده با چین بود. قبل از پرواز به شینیانگ به مربی اطلاع دادن که 5 بازیکن دیگه هم از تیم ملی محروم شدن. محرومیت، محرومیت، محرومیت. انقدر بازیکن با تجربه با احکام انضباطی مختلف از تیم ملی دور مونده که فرشاد با 15 بازی ملی کاپیتان تیمه. ایران 2-0 باخت تا تیم ملی برای صعود از گروهی که فقط یه تیم از اون بالا می رفت چشم به معجزه‌ای در تهران داشته باشه. اومدیم در تهران، واقعا بچه ها همه یه دل شدن. بعدم اون اشتباهاتی که تو بازی رفت کرده بودن مربی ها تو بازی برگشت نکردن و سعی کردن یه تیم یه دست و اونایی که واقعا استحقاقش رو دارن بازی بکنن. همه چیز مهیاس، انصاری فر، جروسی و توی دروازه، توی دروازه. گل اول، دقیقه 15 هم ایران 1-0. بسیار عالی، بسیار عالی. آفرین به افتخاری. باری کلا به بچه‌های ما. یادمه من یه سانت کردم از لب پرچم کرنل که من فکر نمی‌کنم کسی میتونست اینقدر آروم گل بزنه. سانت کردم اومد رو سر فرشاد. مثلا سانت کردم دیدم فرشاد داره گل رو نگاه میکنه، گل دروازه‌بان رو نگاه میکنه. آفرین کرمانی، آفرین پیوز. سانتی که من کردم انقدرم نشستید که اون گلی که فرشاد زد. سعید شدیم، خیلی خوشحال شدیم. هوادارا همه خوشحال شدن.
ولی شل کردیم. یعنی بچه‌ها به نظر من بازی رو ول کردیم. گفتیم حتما رفتیم تموم شد مرحله بعد. نیمه دوم 65 دقیقه بازی. توی دروازه یار شماره 17 میچاو حساب کار رو برای چینی‌ها 3-1 می‌کنه. بازی 3-2 شد. بعد من فکر می‌کنم دیگه هیچ امیدی نداشتیم. چون به هر حال می‌دونستیم چین تایلند رو می‌بره راحت. حالا دیگه یکیش هم می‌برد اون چین می‌رفت واسه جام جهانی. دو تا گل خوردیم. و نتیجه بازی 3-2 شد. و حسرت جام جهانی تو دل ما موندش. جدولو که نگاه می‌کنم داغ دلم تازه میشه. فقط با تفاضل گل کمتر نتونستیم بریم مرحله بعد. بچه های اون نسل توی جام جهانی خیلی حرف واسه گفتن داشتن. بهترین بازیکنان ما توی دوران اوجشون توسط خودمون محروم می شدن. یه روز لیست 14 نفره، یه روز 5 نفره، خلاصه با محرومیت های پی در پی تیم ملی خودمون رو تضعیف می کردیم. اون نسل می تونست مایه افتخار فوتبال ایران در جام جهانی باشه اگه قلم سیاه رو اسمشون نمی کشیدیم. درست بعد از این بازی 3 روز دیگه عروسی من بود. خیلی سخت بود. تو اون شرایط باز بالاخره یه مقدار ما خریدای به قول معروف مخصوص مربوط به عروسی و جشن و اینا رو داشتیم، ولی باز با اینکه ناراحت بود خیلی، ولی خیلی خوب تونست خودش رو نگه داره و روحیه خیلی خوبی داشت. همیشه هم میگم بهترین خصوصیتش اینه که تو اوج عصبانیت و ناراحتیش همیشه لبخند رو لبش هست و با لبخند و شادی همه چی رو کنترل میکنه. ولی تو دل من یه حس خاصی داشت، واقعا دوست داشتم به جام جهانی برم، ولی فقط سعی کردم که روی خوشی نشون بدم بتونم عروسی رو به خوبی و خوشی تموم کنم. ولی تو دل من یه حس خاصی داشت، واقعا دوست داشتم به جام جهانی برم، ولی لیگ قطر واقعا لیگ خیلی سختی بود. اون موقع الان یه مقدار بهتر شده، حرفه‌ای‌تر شده. اون موقع خب امکاناتش نسبت به ما خب بهتر بودن، ولی باز امکاناتش مثل فوتبال فعلی الان قطر نیست. لیگ حرفه‌ای که اینا الان چند ساله دارن برگزار میکنن. به هر حال تجربه رو داشت و از اونجا تونست در موقع تو نهایت استفاده رو ببره و آقای گل بشه. فرشاد در لیگ قطر هم عادت خودش رو ترک نکرد. آقای گلی لیگی که پر از بازیکنان گرون قیمت خارجی بود به فرشاد پیوس رسید تا اولین ایرانی باشه که در یه لیگ خارجی آقای گل میشه. تو اون 3 سالی که فرشاد با پیراهن پرسپولیس آقای گل میشد، بعضیا میگفتن خب تو این تیم گل زدن سخت نیست. میگفتن فرشادم نباشه آقای گلی مال یه پرسپولیسی دیگه است. هیچ کس منکر خوب بودن پرسپولیس نبود، اما اون سالی که فرشاد به تیم الاهلی رفت و در لیگ قطر آقای گل شد، در تهران نه تنها که عنوان آقای گلی دیگه نصیب یه بازیکن از پرسپولیس نشد، بلکه توی اون تیم خوب پرسپولیس سال 68 هیچ کس نتونست بیشتر از 7 گل بزنه. Bate, volta para o Brasil, no campo de defesa pelo setor esquerdo, para do Ricardo Gomes, recolhe para a seleção do Brasil, protege bem a bola, tentou o toque na frente para Alemão, deu errado, vem para cortar Trólio, Trólio para Maradona, que toque do Maradona! تلخی غیبت تیم ملی در جام جهانی 90 با تماشای بازی‌های ستارگان افسانه‌ای اون سال‌ها کمتر می‌شد. آخر شب‌ها بازی‌ها رو با تأخیر از تلویزیون می‌دیدیم. مسابقات به روزهای حساسش رسیده بود. نیم ساعتی از بامداد آخرین روز بهار سال 69 گذشته بود که قلب ایران لرزید. با اینکه خیلی‌ها در مناطق شمالی ایران میتونستن با آنتن‌های معمولی خودشونم از شبکه‌های مسکو و باکو بازی‌ها رو زنده تماشا کنن، اما جلوی تلویزیون بلر قدیمیشون ترجیح میدادن که صوت آغاز بازی برزیل و اسکاتلند رو هرچند با تأخیر اما همراه با بقیه هموطنان بشنون. پخش بازی‌ها باعث شد که خیلی‌ها اون شب بیدار باشن و از زیر آوار فرار کنن. 1 دقیقه طول کشید تو همه چی خراب شه. همه چی انقدر خراب که شمردن تعداد بازماندگان از تعداد جانباختگان راحت‌تر بود.
تلخی اون زلزله نیمه شب کذایی انقدر شدید بود که قصه نبودن تیممون توی بازی‌های جام جهانی 90 دیگه به چشم نمی اومد. اون شب انقدر تلخ بود که فقط دوست دارم بگم نفرین بر زلزله 69. بغض جامعه فوتبال هم شکسته شد. ستاره های فوتبال در کوران جام جهانی با بازماندگان زلزله ابراز همدردی می کردن. در تهران دو تیم منتخب برای کمک به زلزله زدگان به مسافه هم رفتن. فرشاد هم خودشو به این بازی رسوند و در قالب تیم منتخب بازیکنان شاغل در لیگ‌های خارجی به میدان رفت. چهره‌های محبوب اون سالها از جمله فرشاد به میان هواداران رفتن تا کمک‌هاشون رو جمع‌آوری کنن. قطعاً کمک‌های مالی اون روز مردم نتونست خسارات زلزله رو جبران کنه، اما شاید حمایت و همدردی اونها یک لحظه لبخند رو به لب یه هموطن آورده باشه. چهره واقعی فوتبال به مرور نشون داده می شد. اوائل دهه 60 بعضی ها نگاه های منفی افراطی نسبت به فوتبال داشتن و حتی شعار تعطیلیش رو سر می دادن. اما کم کم خیلی ها فهمیدن که این پدیده فقط یه توپ بازی ساده و بیهوده که اونا فکر می کردن نیست. علی پروین به سرمربیگری تیم ملی رسیده. همه چهرهایی که در دوره‌های قبل به لیست سیاه رفته بودند دوباره دعوت میشن و در جام صلح و دوستی خوش می‌درخشند. فرشاد بیشتر از این طاقت دوری از پیراهن سرخ نداشت و بعد از یک سال دوری به تیم محبوبش برگشت. مسئولین باشگاه الاهلی قطر اومدن با من چندین جلسه خیلی خوبی داشتیم باشون. حتی یه پیشنهاد خیلی خوبی هم من داده بودن. نسبت به قیمت سال قبلم خیلی بیشتر هم بودش. چون اونجا آقای گولم شده بودم خیلی دوست داشتن که بازم همونجا کار کنم. من خودم تصمیم گرفته بودم که برگردم پرسپولیس به عشق هم علی آقا و هم به عشق هواداران عزیزمون که تو زمینی که میخوام بازی کنم جمعیت باشه. آدم لذت میبره وقتی تماشاگر هستش، فوتبال میخواد بازی کنه لذت میبره، ولی تو قطر اصلا اینجوری نبود. و اون موقع تصمیم گرفتم فقط تو پرسپولیس بکنم، جای دیگه اصلا بازی نکنم و خواستم که فوتبالم هم با تیم پرسپولیس تمومش کنم. یه بازی میکردن تیم ملی ایران یاله شده فرشاد بزرگ شده جلوی تیم بیل هستان تو ورزشگاه آزادی، آخرین بازی پیش از بازی آسیای 1990. بازی رو 3-0 تیم ایران برد. فرصت گل زدن رو داره فرشاد، حالا تو پشتو بسوره دروازه لهستان میرسونه. شارخ بینی فوتبال کار رو داره فرشاد پیوز، فرصت برای زدن گل سوم. که حالا گل سوم هم به ثمر میرسه. مربی اون تیم لهستانی رو دیدیم، باهاش صحبت کردیم، گفتیم آقا داستان چیه، شما نظر راجع به تیم ایران چیه، امشب بازی کردی این حرفا. خب من نه فوتبال ایران رو میشناسم، هنوزم با اینکه یه بازی کردیم هیچ چیزی از سر در نمیبردم، نه فوتبال آسیا رو میشناسم، اما تیمی که یه همچین بازیکن داره حتما قهرمان میشه. بازی آسیای پکن بود که واقعا تیم ما یه تیم خیلی خوبی بود و اولین بازی بودم افتاد با تیم مالزی، اصلا شناختی نداشتیم، یه زیادش ترسیدیم خدا شاید، یعنی دیدیمشون گفتیم نکنه اینا بیان ما رو ببرن، چون واقعا حتی شناخت آنچنانی باشون نداشتیم. فرصت برای پیوز و توی دروازه فرشاد پیوز از اون کارهایی رو که بارها ازش در فوتبال باشگاه تهران دیدیم رو نشون میده. فرشاد فرق زیادی بین چپ و راستش نبود، رو پای راستش هم میمد به همون راحتی میزد که با چپ. فرصت برای پیوز توی دروازه فرشاد پیوز نشون میده که فرصت زیرش بیاد از دست نخواهد داد. راحت، یعنی همه جوره گل میزد، نه مثلا میگه مثلا با چپ میزد یا راست میزد یا سر، نه همه جوره گل میزد. و یه بار دیگه پیوز تشنه گل زنی میرسه و گل سوم رو هم به ثمر میرسه. محمد
از این لحظه در خدمت شما هستیم برای گزارش نیمه دوم بین تیم‌های فوتبال جمهوری اسلامی ایران و کره شمالی. نیمه اول 0-0 تمام شد. تیم ما یه تیم خیلی خوبی داشتیم اون سال و تیم کره هم بهترین تیم از نظر من هم اون زمان بهترین تیم کره بود، همین الان هم. ما اون موقع تیممون خیلی آماده بود. فرشاد با صمد هم این دو تا فوروارد ما بودن. معمولا بازیکنایی که در رختکن میان به مربی میگن که من امروز گل میزنم، حالا من نمیدونم که چجوری بهشون الهام میشه، یا میخوان منو آسودی خاطر بکنن یا نه. فرشاد پیوست هم بازی بود دوستش که من ناشقا یه گل میزنم، بودم گل بزنم ببینم. هندلی با پای چپ توپ بلندی رو در جناح راست برای مطلق، یک کنترل خوب، یک دریبل عالی و یک شانس و ضربه سر فرشاد پیوز توی دروازه اولین گل ما شکل میگیره. خب این ذوق رو داشت دیگه، یعنی میدونست که گل میزنه. این فرشاد پیوز از که حالا ثابت میکنه این گلایی که میزنه اتفاقی نیست. هیچ کدوم از قدرت‌های آسیا توانایی شکست اون تیم ایران رو نداشتن. این بار نه خبری از لیست سیاه بود و نه از سایه شوم جنگ تا خبر شهادت هموطنان ساخهای بچه های تیم رو بلرزونه. این بار ژاپن فقط 7 دقیقه در مقابل ما دووم آورد. پیوز برای شاهرخ بیانی، شاهرخ توی عرض، فرصت برای مرفاوی و توی دروازه 7 دقیقه. این بار کره جنوبی سرسختم که توی 10 بازی آخر خودش 10 برد در کارنامه میدید حریف ما نشد. این بار سیروس قایقران خاطر انگیزترین تصویرش رو در ذهن همه ما ساخت. آسیایی ها به فرشاد لقب مار زنگی داده بودن، میگفتن فقط یه لحظه کافیه تا اون کار خودش رو انجام بده. فقط یه لحظه تو 18 قدم واقعا مثل مار زنگی بود. زمانی که مثلا ما تکاپو میکردیم تو 18 قدم که یه گل بزنه، یه دفعه از پشت میاد یه بغل پا میزنه کارو تمام میکنی، این مار که میزنه. جمع میشدیم دور هم دیگه تو اتاق، همونجا همه دست و دست هم دادیم، قسم خوردیم که حتما بریم فردا به خاطر مردم و به خاطر این عزیزامون، به خاطر اونایی که تو جبهه بودن، جنگ بودن، به خاطر اینا بریم بازی کنیم و به خاطر عشق به وطن و عشق به میهن بریم بازی کنیم. که واقعا اون روز آبزاده بود که پنالتی‌ها رو به خوبی تونست بگیره و که بعد از 16 سال یه بار دیگه تونستیم تو بازی آسیای پکن قهرمان آسیا بشیم. نامجوی مطلق، کار سنگین، مشکل، حالا مطلق میزنه توی دروازه کار تمومه، قهرمانی آسیا مسجل. تبریک میگم من این پیروزی رو به شما هموطنان عزیز، به بچه های خوب تیم ایران و به همه اونایی که زحمت کشیدن این تیم رو. فرشاد با جام قهرمانی و عنوان آقای گلی بازی های آسیایی به وطن بازگشت. تاخت و تاز پرسپولیس ادامه داشت. در اولین گام از مسابقات جام در جام باشگاه‌های آسیا، پرسپولیس 9-0 پنجاب پاکستان رو در هم کوبید. مسابقه‌ای که در اون فرشاد 7 گل زد تا یه رکورد دیگه به نام خودش ثبت کنه. اولین مرد تاریخ ایران که تونسته در یک بازی رسمی 7 گل بزنه فرشاد پیوسه و تا امروز هیچ بازیکن ایرانی نتونسته از این رکورد عبور کنه. چند روز بعد پرسپولیس با عقاب تهران بازی داشت. یادم هوا خیلی مهالود بود. انقدر مهالود بود که واقعا فوتبال بازی کردن سخت بود. فرشاد 5 تام تو اون بازی زد. انگار راه دروازه رو از بر شده بود. بازی ها به آخر فصل نزدیک می شد. هرچند که طبق معمول در جدول بهترین گلزنان کسی عنوان آقای گلی فرشاد رو به اون صورت تهدید نمی کرد، ولی پرسپولیس فقط با 1 امتیاز اختلاف نسبت به استقلال قدرتمند صدر نشین بود. بازی حساس پرسپولیس استقلال سرنوشت قهرمان سال 69 رو مشخص می کرد. دیدار تقریبا حرف فینال رو پیدا کرد، گرچه مسابقات دوره‌ای است. روزای اوج فرشاد بود و بعد تیم پرسپولیس بود. آبزاده هم گلر بود فکر کنم. واسه عملرضا آبزاده بود و خیلی گلر رو فرم خوبی بود. شرط گذاشته بود، جایزه گذاشته بود. زمانی هم که اومدیم قبلش بریم تو رختکن، آبزاده رو من دیدم. داشت صحبت می‌کرد به من، گفت هیچ کی نمی‌تونه گل بزنه. با
بازی برای ما خیلی حساس بود. شرایط بدونه ایست که پیروزی برای کسراوی هم راضی هست. استقلال اگر میخواد قهرمان باشگاهی تهران بشه احتیاج برد در این دیدار داره. در بازی همش تو درد بود، همش مردان این درد بود. حالا دیگه باید بفرسته، این کار رو میکنه، فرصت و آبزاده توپ رو از روی سر فرشاد بیوز به زیبایی میدوزه. خلاصه وسط نیمه من اومدم گفتم فرشاد جون ما چشم امیدمون اول خدا بعد توی یا گفت موری نیمه دوم قول بهت میدم میزنم، نه سه تا ولی یه دونه رو میزنم. شاروخ هم اون روزش خیلی خوب بازی میکرد، یو پنجلی روش خطا کرد و پنالتی. شاروخ توی محوطه جریمه پنالتی شاروخ بیانی رو بچه‌های پیروزی میزنن. حالا میزنه و گل برای استقلال. و ما اگر میباختیم استقلال راش هموار میشد برای قهرمانی. این خفت شده فلازده میگه آقا یار مستقیم من ناصر محمد خانی، این من با این هستم. منم میگفتم خب کار سخت مال منه دیگه، فرشاد بیوز با من تحت هر شرطی. بعد تصمیم گرفتیم اینو هر کجا که از زمین حرکت کردم ما باید باشون باشیم، من تو من. یعنی اجازه نمیدادن توپ به نزدیکای 18 برسه که ما هم هدف بود که بیشتر توپ به فرشاد برسیم، فرشاد تبدیل به گل بکنه. من یه نگاه بالا کردم دیدم با این دود سیگاری که داره میره بالا. چرا؟ چون به هر حال عقب بودیم و استقلالی هم خوشحال کری میخوندن. یه کورنر شد، ما رفتیم گفتیم فرشاد بعد چی شد این قولی که به ما دادی؟ گفت جون موری میزنه. فریبرز مرادی خدا رحمتش کن سانت کرد، فرشاد اومد با بغل پا زد تو گل. به نظر خیلی ساده می اومد ولی گل ساده ای نبود. همچین بغل پا زد، یعنی اگه شوت میزد آبزاده میگرفت. تا گل زد اول نفری هم که ماچش کرد من گفت دیدی موری زدن. مرادی تو راه رفت فرصت داره پیوز توی دروازه فرشاد پیوز در 74مین دقیقه بازی رو به تساوی میکشه. استقلال 1-1. و امروزاده گفتم که هر کی من گل بزنه من یه جایزه خوب بهش میدم. گلی که ما زدیم احمد که جایزه با هم که نده، ولی خب عیب مره رفتم جایزه هم از ما هواداران جایگاه 36 و همه هواداران خوب پرسپولیس گرفتم. از وقتی که فرشاد اومد پرسپولیس عکاسی هم برای من دلچسب‌تر شده بود. عصرای جمعه ما با گل‌های فرشاد از دلگیری در میومد. توپ‌ها رو به تور دروازه‌ها می‌دوخت و با دستی که بالا می‌آورد به سمت نیمه شمالی آزادی با سرعت می‌دوید تا هلهله‌اش رو با هواداران قسمت کنه. گل فرشاد در آخرین هفته از مسابقات سال 69 پرسپولیس رو در رقابت میلیمتری با استقلال به عنوان قهرمانی رسوند تا آخرین جام قهرمانی دهه 60 هم نصیب پرسپولیس بشه. فوتبال دهه 60 که به اندازه یک قرن میشد ازش خاطره تعریف کرد.
از زمین‌های ناهمواری که روش نمی‌شد راه رفت، ولی بازیکنامون اونجا هنرنمایی کردن. از توپ‌های چلتیکه دوست داشتنی و لباس‌های فراموش نشدنیش، سکوهای پر شیرودی و آزادی. درسته استقلال و پرسپولیس واقعا قدرتمند بودن، ولی اکثر تیم‌ها واسه خودشون هویت و ریشه داشتن. تیم‌هایی که الان یا نیستن یا کمرنگ شدن. دهه آژیرهای قرمز لعنتی، دهه مارادونا، دهه دنیای ورزش و کیهان ورزشی. چه روزایی داشتیم با این مجلات. بازیایی که زنده پخش نمی‌شد، از توی مجلات دقایق حساس هر بازی رو یادداشت می‌کردم. وقتی تلویزیون بازی‌ها رو کامل با چند روز تأخیر پخش می‌کرد، منم می‌شستم کنار ویدیو. نزدیک اون دقیقه حساس که می‌رسید، دکمه رکورد رو می‌زدم. اینجوری خلاصه هر بازی رو روی نوار ضبط می‌کردم. بعضی وقتا هم خود تلویزیون خلاصه‌ها رو پخش می‌کرد. دو سه تا برنامه ورزشی بیشتر نبود. طبیعی بود که همه چی تحت تأثیر جنگ باشه. با امکانات اون زمان فقط می‌شد فوتبال کمرمغ رو زنده نگه داشت. یه سری رفتن و با خونشون شدن مظهر قدرت وطن. یه سری هم تو کشور روح و روان مردم رو تقویت می‌کردن. فوتبالیستای اون نسل نذاشتن فوتبال بمیره. نفس نفس می‌زد، اما زنده موند. دهه شصتی که جام جهانی و المپیک و همه چیه فوتبالمون لیگ تهران بود. بازیکنان منتخب استانها توی مسابقات کشوری شرکت می‌کردن و بهتریناشون جذب تیم‌های تهرانی می‌شدن. لیگ تهرانی که بازیاش رفت و برگشت نبود و فقط یه بازی بین هر دو تیم برگزار می‌شد. برای همین تعداد بازی‌ها نصف الان بود. خیلی از بازیکنان صبح کار می‌کردن و عصر تمرین. هر هفته یکی دو مسابقه هم داشتن. با اون شرایط چه فوتبالی هم بازی می‌کردن. سال 69 فرشاد در 17 بازی به میدان رفت و 16 گل زد. تقریباً هر بازی یک گل. تصورشو کنین، اگه اون موقع تعداد بازی‌های باشگاهی و ملی به اندازه الان بود، فرشاد چقدر گل می‌زد. فرشاد پیوس در چهارمین فصل حضورش با پیراهن سرخ، چهارمین عنوان آقای گلیش رو هم کسب کرد. داستان آقای گلی فرشاد کم کم به یه افسانه تبدیل می شد. افسانه که ما با چشم خودمون تماشاش می کردیم. افسانه آقای گل. یادم همیشه آقای گل بود تقریبا، یعنی اینجوری نبود که یه دور آقای گل بشه سه دور افت کنه، همیشه اون فرم خودش رو حفظ می کرد. فوق العاده بود. من یادم دنیای ورزش دیدم مسابقه با علی پروین کرده بودن، خیلی طولانی بود. من میگفتم آقا جون تو چرا این فرشاد پیوس چرا تعویض نمی‌کنه؟ میشه چرا 90 دقیقه تو زمین بدترین بازیکن زمین هم باشه، چرا تعویضش نمی‌کنه؟ تو فرشاد اگه 90 دقیقه تو زمین راه بره، هیچ کاری نکنه، تمام توپ رو خراب کنه، ممکنه دقیقه 91 توپ رو گل کنه، اون کار خودشو انجام بده. من هیچ وقت تعویضش نمی‌کنم. اینقدر بهش اعتقاد داشت علی پروینی که معمولاً کم می‌شد به بازیکن اینجوری اعتماد کنه، چون همیشه بوی گل می‌داد. تو همه مصاحبه هم گفتم که فرشاد پیوز تو هر زمانی که بازی بر ما کرده گل زده بر ما. اولین دوره مسابقات لیگ آزادگان کشور در سال 70 برگزار شد و بازی‌های پرسپولیس که باید در 4 جام شرکت می‌کرد فشرده‌تر هم شده بود. پیشنهادات متعددی برای جذب فرشاد می‌رسید، اما اون تصمیم گرفته بود که تا پایان دوران حرفه‌ای خودش فقط برای پرسپولیس بازی کنه. بزرگترین هدف فصل قهرمانی در مسابقات جام در جام آسیا بود. مسابقاتی که از سال گذشته شروع شده بود و حالا الهلال عربستان حریف پرسپولیس در مرحله نیمه نهاییه. بازی رفت در ریاض بدون گل مساوی شد. بازی که علی پروین گفته بود اگه نوازین به مکه میبرمتون. در تهران سرنوشت فینالیست بازی ها مشخص میشد. نام ایران روی پیراهن پرسپولیس یعنی اینکه این یه بازی ملی محسوب بشه. حالا یه که کاپیتان الهلال در بازی رفت و برگشت فقط مأمور مهار پیوس بود. فرصت پیدا کنه چارچوب دروازه رو خوب می‌شناسه. تشویق تماشاگرها استادیوم رو می‌لرزوند. صد هزار جمعیت همه همدل و همصدا ایرانیان تیمشون رو تشویق میکنن. حالا ببینیم پیروزی جواب این خیلی عظیم جمعیت رو چگونه میده. آشوری بلند دفاع یک لحظه اثر میذاره. پیوز یک ضربه پشت اندر کرده. توپ بلند
برای برگردون پیوز، فرصت برای ضربه زدن، یک ضربه چکشی و بوسه به تور و پیروزی 1-0 پیروزی ایران. تنور بازی های سال 70 باشگاه تهران با حضور کشاورز داغ‌تر شده بود. تیمی متمول که سعی داشت تا میتونه بازیکنان خوبی رو جذب کنه و حتی نیم نگاهی به قهرمانی هم داشت. کشاورزی که در ابتدای فصل پیشنهاد 3 میلیون پول نقد و یه ماشین پر از لوازم اساسی منزل برای جذب فرشاد پیوس ارائه کرده بود و جواب رد شنیده بود. اون روزو به خاطر دارم. نتونستم برم استادیوم. تلویزیون پخش مستقیم نداشت، اما قرار بود رادیو بازی رو مستقیم گزارش کنه. توی خونه هر کاری میکردم جز صدای نامفهوم چیزی به گوشم نمیرسید. مجبور شدم برم بالای پشت بوم. بالاخره یه گوشه از پشت بوم رو پیدا کردم که صدای رادیو واضح شد. همونجا نشستم و گزارش بازی رو گوش کردم. اولین صدایی که از اون بازی شنیدم هنوز تو گوشمه. گزارشگر میگفت سر و صدای ورزشگاه انقدر زیاده که دیوار دفاعی متوجه صحبت‌های دروازه‌بان نمیشه. قایقران پشت توپه. مکس میکنه. یه مقداری از نظر روانی خط دفاعی پیروزی رو تداشا قرار میده، ضربه رو میزنه و به پشت دروازه همچی به تورای بغل برخورد که ضربه بسیار دیدنی بود. این بازیکن سیروس قایقران نیز ضربه رو زد. خیلی حمله کردیم. اونا حمله کردن، ما حمله کردیم. دیگه فکر کنم نیمه دوم بود. من یه فراری کردم، رفتم دفاعمو جا گذاشتم، فرستادم فقط رو دروازه، یعنی دیگه نگاه نکردم کی هست کی نیست، فرستادم و مطمئن بودم فرشاد اینجور جاها خوب میاد قطع میکنه. و بعد فرشاد در واقع موازی با زمین به طرف توپ شیرجه میره و شما میبینید تو اون صحنه اگر نگاه بکنید میبینید که با حرکتی که به مچ پاش میده خیلی در واقع توپو فقط منحرف میکنه. یه ضربه زد خیلی آروم، چون گلزن بود اصلا نیاز نداشت شوت بزنه، میدونست کجا چجوری ضربه رو بزنه. انقدر فرشاد گل زده و بقیه زدن دیگه یادم نی. انصاری فر یه توپ به خوب توی محوطه جریمه، فرصت برای حرکت و توی دروازه فرشاد بیوف، پاس ارزشمند انصاری فر برای پیروز و فرصت طلبی او. گل زیبای فرشاد به قیمت کشیدگی کشاره پاش تموم شد. مصدومیتی که موجب دوری چند هفته‌ای پیوز از میادین شد. اما از نظر پروین همین که فرشاد در بازی فینال جام در جام آسیا توی زمین باشه و یکی دو تا از مدافعان حریف یارگیر پیوز باشن کافی بود. ما تو بحرین با المحرق بحرین بازی داشتیم، اونجا بازیم 0-0 شد. خیلی خوشحال شدیم. چون گفتیم اونجا گل هم نخوردیم و گفتیم که بیایم تهران حتما میتونیم با تماشاگرای خوبی که 3000 تماشاگر حتما میومد گفتیم این بازی هم میبریم. اومدیم تهران و انصاری فر راه دور فکر کنم 30 متری 35 متری یک گل عالی زد، یعنی یه گل زد که استثنایی زد. خیلی برامون خوشحال کننده بود که تونستیم پرسپولیس بعد سالها سال بتونه قهرمان آسیا بشه که واقعا ما هم جزء اون خانواده بودیم. پرسپولیس در مجموع بازی رفت و برگشت برنده شد و اولین قهرمانی در یک تورنمنت آسیایی رو تجربه کرد. اون زمان خبری از گوشی و این چیزا نبود، اما خیلی از تماشاگران با تیک کاغذایی که آتیش دادن جشن قهرمانی ساده پرسپولیس رو جلا میدادن. فرشادی که حالا قهرمانی آسیا رو با باشگاهش تجربه میکرد، رکورددار بهترین گلزن تاریخ پرسپولیس شده بود. رکوردی که هر روز دست نیافتنی تر میشد. هرچند که استقلال و پاس در مسابقات لیگ تهران و جام آزادگان به عنوان قهرمانی رسیدند، اما فرشاد کار خودش رو به بهترین نحو انجام میداد و مثل آب خوردن گل میزد. فرشاد در یک سال 3 عنوان آقای گلی کسب کرد. بهترین گلزن فصل مسابقات لیگ آزادگان کشور، جام در جام آسیا و جام باشگاه‌های تهران کسی نبود جز شماره 17 فرشاد پیوس. سال 92 که مسابقات جام ملت‌های آسیا تو
ژاپن شهر هیروشیما خب برگزار شد تیم ما خیلی خوب بود. بازی اولمون ما به حال کره شمالی رو بردیم و حالا موقعیت برای پیوز ضربش رو هم میزنه و توی دروازه فرشاد پیوز به زیبایی اولین گل ایران رو توی دروازه جا داد. باری کلا به فرشاد پیوز موقعیت شناس خوب فوتبال ایران که در هر لحظه پا به توپ میشه یه گل رو برای ما برمغان میاره. بازی با ژاپن یکی از بدترین بازی‌ها، یعنی بدترین خاطره بدیه که من دارم اون بازیه که ما میتونستیم راحت بریم دور بعد. واقعا هم هر موقع این داور سوری داوری ما را انجام داده تیم ایران به مشکل خورده، نمیدونم چرا. اصلا من شک ندارم که داور یک طرفه داشت قضاوت میکرد. موقعی که سه تا بازیکنمون اخراج کرد اصلا معلوم بود که داور داره یک طرفه قضاوت میکنه. البته ما یه گل آفساید خوردیم، خیلی مثلا با همون گل 4 دقیقه مونده بود ما با همون گل حذف شدیم. کرمانی اومد رفت یخه داوره گره، بیچاره فرشاد رفت سوا کنه، نه از پشت کیری لغت بده که واسه داوره. شب اومدم فیلمو گذاشتن که یه سال دار محروم کرد. البته همه فکر میکنن من لگد زدم به جمال شریف، ولی من نزدم، مشتبه زدم. بعدن فیلمش هم نشون دادن متوجه شدن که مشتبه زدم. متاسفانه بچه ها که باشون درگیر شدن، الان کرمانی مقام یا مجتبی محرمی، خب به نظر من اشتباه گرفت با کرمانی مقام فرشاد و داور که این اتفاق افتاد که مثلا اخراجش کرد، حالا گزارش نوشت که همچین مسئله افتاد، این شماره همچین اتفاق افتاد که بنده خدا فرشاد محروم شد، والا اصلا فرشاد توی مسئله توی این شاید هیچ گونه تقصیری نداشت. ما حقمون بود، من و مجتبی حقمون بود که من چون بعد بازی رفتم سراغ داور، ولی فرشاد واقعا مظلوم واقع شد اون بازی، چون اصلا فرشاد اهل این چیزا نبود که بخواد داور اعتراض کنه یا بازیکن رو بزنه یا چرا. حالا ما بودیم و من و مشتبه این کارا رو میکردیم. یک سال نشست تو خونه، هر کاری هم کرد، هر جا زد، فیلم فرستاد، هیچ فایده ای نداشت. ولی تو فیلم اگر دقت میکردن اصلا مشخص بود که فرشاد بیگناه بود، ولی نمیدونم چرا نبخشیدنش. فرشاد استثنا بود، فکر کنم 100 سال یک بار یه چنین آدمی بیاد، یا چجوری بگم، شاید نیاد اصلا. حالا ما یه بازی داشتیم با استقلال اهواز، فرشاد گلای استثنایی خیلی خوبی میزد، پشت 18 قدم یه توپ بیفتاد که من اصلا فکرشو نمیکردم فرشاد از اونجا بخواد سرزرد بزنه. معمولا اینجور پشت 18 فرشاد پاس میداد. ضربه زیبا و دیدنیه فرشاد پیوس از پشت محوطه جریمه، حساب کار رو 2-0 میکنه. یه توپ رو انداختم تو 18، اصلا من فکر نمیکردم بزنه، همیشه از یه گام از دفاع چلو بود که سرزرب همون توپ رو زد، تبدیل به گل شد. میترسیدن 4 تا دفاع ازش میترسیدن، اصلا جلو نمیومدن، یا توپ دست فرشاد میومد همه نیمخیز میشدن. ما که بازی میکردیم مثلا خودمون الان میخواستیم فقط بپریم رو سر گل فرشاد، چون میدونستیم تو 18 قدم میتونست گل بزنه. ما اینجا گرم می‌کردیم، این تیم‌ها، همه تیم‌ها اینجا گرم می‌کرد، چون یه جوری بودش که 3-5 یه تیم بازی می‌کرد، یعنی سه بازی می‌کرد، ما 5 تا بازی، یا برعکس ما 3 بازی می‌کردیم اونا 5 بازی می‌کرد. خب قدم بلند نبود که بتونیم نگاه کنیم، هی بلند می‌شیم می‌پریدیم نگاه می‌کردیم که ببینیم که چقدر تماشاگر ما، یه صدای تماشاگر که وقتی میومد مثلا یه پرید نیم گل شد، نشد، کی پاس داد، چی چرا کرد، یعنی تمام اینا ما گرم کردیم تو اینجا بودش. یادش بخیر، اینجا میاد گرم کردیم رفتیم. سال 73 بسیار تیم خوبی داشتیم،
آقای دایی فوروارد بود، من خودم فوروارد بودم، آقای فرشاد پیوس هم فوروارد بود. کاپیتان ما آقا فرشاد بود و آقا فرشاد تو این که تیم خوب بازی میکرد، خیلی تاثیرگذار بود، خیلی خوب بود و میگم من خودم عاشق شمع بلدنی فرشاد بودم و خیلی چیزا از فرشاد یاد گرفتم. بازی ها دو گروه بود اون سال. ما به عنوان سرگروه از گروه خودمون اومدیم حالا با آبراش گل فوق‌العاده که زبدری خوردیم به تیم استقلال. بهترین شرایط تیممون بود، هم نظر روحی هم جسمی. دو سال بودش که اصلا بازی دربی انجام نشده بود و همه هوادار دوست داشتن که بازی خوب و دیدنی ببینن و توی این بازی من دوست داشتم گل بزنم. دیوار دفاعی استقلال بسته میشه، دقیقه 36 بازی هست. فرشاد پیوز توی دروازه، این توپ گل شد و آقای افران سود زد. ما همه موندیم، بودیم میخواد چی شده، دستش بلند کرد که من سود نزدم که تبدیل به گل شده و گل منو مردود. فرشاد پیوز توی دروازه مردود اعلام میشه. آقای افران اعتقاد داره من باید سود بزنم تا بتونید به توپ ضربه بزنید. نیمه دوم تو اون زمین اونور دروازه اونور یه پنالتی شد رو خودم شد. مقابل آقا فرشاد بیشتر آدم تمرین میکرد، زحمت میکرد، چون این فوروارد واقعا تمام عیاری. اون بازی هم ما خیلی تلاش کردیم ازش گل نخوریم ولی یه گل با چپ پا قشنگ زد گوش دروازه. شوت آقای افران توی دروازه، توی دروازه و گل. توی جغلن هر موقع توپ سمتش میومد همه ازش میترسن، همه میچرخید، یعنی یا گله یا حتما دروازه من میگیره یا خلاصه خطری رو دروازه میمونه. بازی عجیبی بود. پرسپولیس گل دوم زد اما استقلالی ها به بازی برگشتن. گل اول دقیقه 80 و دومی دقیقه 87. نتیجه 2-2 شد. توی دروازه حساب کار 2-2 میشه. مشتبه و امیر دو بچه محل که هنوزم با هم رفیقن تحت فشار بازی درگیر شدن. یهو همه جمع شدن و درگیری بازیکنها ختمه به خیر شد. داور جفتشون اخراج کرد. تصاویر تلویزیون قطع شده بود. یهو یه سری از تماشاچی ها ریختن تو زمین. 800-900 تایی می شدن. بیشترم از سمت پرسپولیسیا بودن. اکثر بازیکنها رفتن تو رختکن تا ببینن اوضاع چی میشه. بعضی از بازیکنهای پرسپولیس هم موندن که به نیروی انتظامی کمک کنن تا کسی بچه های استقلال رو کتک نزنه. بازی از دست همه خارج شده بود. صندلی ها یک کسی که تو استادیوم دبه خیلی بدی به وجود اومد و متاسفانه ما رو سهید کردن و دوز تصمیمات خیلی غلطی بود که من فوتبال مملکت شاهد بودم. مدیر و سرپرست تیم پیروزی و 9 بازیکن عضو تیم‌های فوتبال استقلال و پیروزی محروم شدند. چون من کاپیتان تیم بودم یه ذره تحت فشار قرار گرفتم. یه استرس زیادی به من وارد شده بود. به خاطر همین که بیشتر به داور حرف زدم، هر سوتی که آقای اپرام می‌زد من بدو بدو می‌رفتم طرفش. مثلا من کار اشتباهی بود ولی به نظر من 6 ماه خیلی زیاد بود برای من گرفتن. خیلی به ندرت اتفاق میفته که دو نفر تو یه تیم یکی آقای گل بشه اون یکی نفر دوم بشه. چنین اتفاقی تو پرسپولیس افتاد. همینجا میرسیم به ویژگی دیگه فرشاد پیوز، یعنی تداومش، یعنی ثباتش در اون شرایط که اصلا کار آسونی نبود. تصور کن در سالهای 60 که فوری در فوتبال نبود و این بازیکن هزار و یک دغدغه دیگه داره، تو باید این شرایط جسمی تو حفظ بکنی، باید شب زود بخوابی، باید رژیمتو داشته باشی، باید تمریناتتو درست انجام بدی. ببینیم فرشاد که در 20-21 دو سالگی ما اونو میشناسیم به عنوان یک مهاجم بزرگ، تا یک دهه بعد وقتی از 30 سالگی هم میگذره اون ویژگی رو حفظ کرده و کماکان در صف بهترین گلزنان فوتبال ایران هست. و خب فرشاد تا روزی که در میدان بود اون آمادگی و اون طراوت و شادابی رو حفظ کرد. چندی بعد استانکو به سرمربیگری سرخ‌ها رسید. پرسپولیس در انتهای فصل قهرمان شد اما استانکو برای فصل جدید
فرشاد رو از لیست خارج کرد. خب شاید اینا سیستمشون به سیستم جوان‌تر دوستش آقای استانکو داشته باشه. دیگه خب من سن سنم داشت گذشت، داشت میاد بالاتر، داشتم سنم میاد بالاتر و شاید هم به روش بازیش نمی‌خوردم. ولی هر موقع آقای استانکو منو می‌ذاشت تو زمین بازی می‌کردیم، گلای خیلی خوبی هم برای تیم پرسپولیس هم می‌زدیم. تیم‌های مختلف برای جذب فرشاد آستین بالا زدن. اما فرشاد منتظر هیچ تیمی به غیر از پرسپولیس نبود و به تنهایی تمرین میکرد. استانکو نتایج خوبی گرفت و تیم خوبی هم ساخته بود. ولی در اواخر فصل پرسپولیسی رو که فاصله زیادی با قهرمانی زود هنگام نداشت ترک کرد و دستیارش حمید درخشان سکاندار تیم شد. درخشان پیوس رو به تیم برگردوند و فرشاد در دو بازی پیاپی بازم گلزنی کرد. تو بسید اینجا به من زدم به تو کنج دروازه. یک موقعیت خوب برای فرشاد پیروز، گل اول برای پیروزی توسط فرشاد پیروز. و این آخرین گل هم بود که توی استادیوم آزادی زدم. اگه میدونستم که این آخرین گلمه، هیچ موقع این گلو نمیزدم. اگه میدونستم که این آخرین گلمه، هیچ موقع این گلو نمیزدم. آخرین گل فرشاد برای پرسپولیس 153مین گل او برای ارتش سرخ بود تا رکوردی جاودان به نام او ثبت شد. شماره 17 محبوب در حالی به عنوان بهترین گلزن تاریخ باشگاه پرسپولیس شناخته میشه که بعید کسی بتونه به تعداد گل‌های اون حتی نزدیک بشه. میانگین گلزنی فرشاد توی هر بازی انقدر بالا بود که تعداد بازی‌های کم اون سال‌ها رو جبران می‌کرد. فرشاد پیوس نه تنها در بین گلزنان برتر تاریخ پرسپولیس، بلکه در تاریخ فوتبال ایران لقب بهترین گلزن تاریخ باشگاه‌های ایران رو یدک می‌کشه. فرشادی که راحت هتریک می‌کرد و با ثبت 13 هتریک در این زمینه هم بهترین فوتبالیست تاریخ ایرانه. فرشادی که در پرسپولیس فقط 11 بار پشت ضربه پنالتی قرار گرفت و همه رو به تور دروازه حریفان چسبوند. ماشین گلزنی سرخ‌ها 5 دوره در لیگ باشگاه‌های تهران بازی کرد و در هر 5 دوره جام آقای گلی رو مال خودش کرد. فرشادی که 2 بار آقای گل لیگ آزادگان کشور شد. گرچه سایه سیاه جنگ اجازه درخششی فراتر از مرزها رو محدود کرده بود، اما قصه عشق بازی فرشاد با تور دروازه‌ها محدود به مرزهای ایران نشد. آقای گلی لیگ ستارگان قطر، جام در جام آسیا و آقای گلی بازی‌های آسیایی پکن که لقب مار زنگی آسیا رو برای او برمغان آورد، نام فرشاد آقای گل رو برازنده شماره 17 محبوب تاریخ ایران کرد. بازوبند کاپتانی تیم پیروزی بر بازوی فرشاد پیوس هست، کسی که در این دیدار بازی خداحافظی او انجام میشه. فکر کنم 11 دقیقه بازی کرد و یه سروه ایسکایی گیرش افتاد فرشاد پیوس و یک عکس العمل زیبا از بهزاد غلامپور در برگشت. کاش اون ضربه آقا فرشاد، حالا با شوخی میگم، ولی اون ضربه آفرشا گل میشد، حداقل اون با خداحافظی با یه گل میرفت. حالا باید تعویض انجام بشه. فرشاد پیوس از بازی بیرون میاد، همه با او روبوسی میکنن و بازی خداحافظی فرشاد پیوس با تشویق همه تماشاگران حاضر در ورزشگاه و آخرین ضربه فرشاد پیوس در فوتبال ایران. آقای پیوس یه جور رفتار کرده، هم آبی هم قرمز دوستش داشتن. فرشاد ثمره سالها زحمات و رقابت جوانمردانه را در این وداع دید.
او بارها به حریف سنتی گل زد، بارها جام را از دست آبی‌ها گرفت و برای تیم محبوبش به ارمغان آورد، اما هیچگاه رقابت را به خارج از میدان نبرد تا قوقای آبی‌ها در روز خداحافظیش کم از تیفوسی‌های سرخ نداشته باشد. و این گونه در میان تشویق بیش از 100 هزار هوادار سرخابی با مستطیل سبز خداحافظی کرد. لقب آقای گل تا ابد برازنده کسی است که در هر مسابقه سند آقای گلیش را به نامش زدند. و این داستان کسی است که برای همیشه آقای گل است. جانم پسرم، سلام بابا. آره دفترم، آره آره. نه تازه رسیدم. آره سپیدرود اومد بالا، عکسم گرفتم. آره بیا دفتر نگاه کن. آره پسرم. باشه باشه فرشاد جان، منتظرتم بابا. قربانت، خداحافظ.